شما بزرگواران به ویژه مردان شرکت کننده در این وبینار تبریک میگم روز پدر رو، روز مرد رو خدمت شما و تبریک میگم این روز خجسته رو. تشکر میکنم از همکاران خوبم در استان اصفهان، سرکار خانم استاد سعادت، سرکار خانم حاجی کریمی، اعضای محترم گروه توسعه شایسته و حرفه‌ای معلمان اصفهان، پرتلاش و خلاق تو همین وبینار و کارهای خوبی که انجام دادن خودش مشهوده و دیگه خیلی نیازی به تعریف و تمجید زبانی من نیست و عملا برحال کارشون رو نمونه خلاقانه که انجام دادن رو شما دارید مشاهده میکنید که برای ماندگار کردن یادگیری چه ترفند و ایده خوبی رو مطرح کردن. زمانی که در دبیرخانه ریاضی بودن تیمداری و مردمداری چقدر خوب بود و الان هم که این مسئولیت رو مدت کوتاهی بر عهده گرفتن با همه کم و زیادهایی که کرونا داره و رفت آمدهایی که کرونا با ایشون داره و با تیمشون داره، ولی باز هم برای کارشون رو خوب انجام میدن. همچنین تشکر میکنم از دبیرخانه محترم توسعه شایسته ها، دوست خوبم جناب احمدی در استان زنجان، چند سالی است که مدیریت این برنامه رو بر عهده دارن، فعالیت های خوبی رو همه سرگروه های توسعه شایستگی های استان های کشور رو هم خوش آمد میگم اگر در این جلسه هستن، و همکاران خوب خودم در حاضر در این جلسه در دو محیط اسکای روم که ما ظرفیتمون اسکای میکنیم 400 نفر بود، الان هم 400 نفر به حال تکمیل شده. بقیه دوستان میتونن با آدرس اینستایی که هست اونجا بتونن انشالله با هم یه مدت کوتاهی رو گفتگوی داشته باشیم. خوشحالم به جهت اینکه فرصتی به وجود اومد تا من هم دیدگاه های خودم رو و اون چیزهایی که یاد گرفتم به عنوان یک معلم راجع به بحث توسعه یادگیری حرفه‌ای در مدارس با هم دیگه صحبت بکنیم. خیلی با خودم گفتم که راجع به چی صحبت بکنم، چی رو بگم که توی مدارس الان وجود داره نداره، و یه عنوانی هم که به هر حال عنوان وبینار انتخاب شده تحت عنوان تشریفات اضافی یا نیازی اساسی است. اینکه حالا من توضیح بدم توسعه یادگیری حرفه‌ای که دوستان عنوان حرفه‌ای‌تری رو هم براش انتخاب کردن، توسعه یادگیری حرفه‌ای، شاید پروفشنال دیولپمنت یا توسعه حرفه‌ای با بحث پروفشنال لرنینگ کمی تفاوت داره که دوستان این تیتر هم که برای این وبینار انتخاب کردن همون حرفه‌ای‌گری هست و نوین‌گرایی هست در بحث آیا توسعه حرفه‌ای باشه یا توسعه یادگیری حرفه‌ای. اینها درست دو تا واژه جابجا میشن، اما دنیای مفهوم در پس پشت این واژه ها وجود داره که میشه راجع بهشون با هم دیگه گفتگو بکنیم. هیچ کدومون نمیتونیم الان بگیم که وضعیت توسعه حرفه‌ای کارکنان در آموزش پرورش خوب هست. اگرچه این جمله رو باید بگم که ناامید نیستیم، سیاه نمایی نمی کنیم از اون چیزی که وجود داره، به هر حال من و شما و همه این چیز محصول همین توسعه حرفه‌ای هستیم، اما راضی به این چیزی که الان وجود داره و با توجه به پتانسیل و ظرفیت هایی که داریم و کشورمون داره و نظام آموزشیمون داره و افراد به هر حال
با استعدادی که در نظام آموزشیمون هست میگیم متناسب با استعدادها و توانایی هامون این اتفاقات نیفتاده و یک توسعه حرفه‌ای خوبی رو ما در نظام آموزشیمون نداریم. ضرورت یادگیری معلم به اندازه ایست که بگیم اگر معلم یاد نگیره دانش آموز یاد نمیگیره. اگر معلم روزانه و دی تو دی آن به آن لحظه به لحظه یاد نگیره دانش آموز یاد نمیگیره. دیگه چه رابطه‌ای بهتر از این که یادگیری دانش آموز مستقیم به یادگیری معلم بستگی داره؟ خب اما الان چه اتفاقی داره در نظام آموزشی ما میفته؟ چون من میخوام قبل از اینکه وارد بحث نظام‌های آموزشی موفق بشم که اونها دارن چی کار میکنن و ما چه کارهایی رو انجام ندادیم و چه کارهایی رو نباید انجام بدیم. بعضی موقع ممکن اصلا بگیم آقا اصلا این کار انجام ندید، ممنونم، اصلا این کار نکنید تا وضعیتون بهتر بشه. ببینید تشریفات اضافی، آمارگرایی که سیستم حاکمیتی نظام آموزشی ما در همه کاراش ببینید در توسعه حرفه‌ای میخواد این کار انجام بده. اصلا کار سختی توسعه یادگیری حرفه‌ای. یادگیری حرفه‌ای برای کسی که خودش عامل یادگیری هست کار سختیه. همه نمیتونن زیر بارش برن و همینه که ما شاید خیلی موفق نبود. ما نتونستیم یادگیری حرفه‌ای رو در مدارسمون به صورت اصولی و درست جا بندازیم. ناامید نیستیم از حرکت‌های انجام شده، از اتفاقاتی که در سطح مدارس و تیم‌های کاری ما اتفاق می‌افته. هر از چند گاهی تک ستاره‌هایی به هر حال مشاهده میشن، تغییراتی انجام میشن، اما هیچ کدوم از اون تغییرات به یک تحول بنیادین در نظام آموزشی نرسیده. میدونی چرا؟ چون باور به معلم وجود نداره. و تا باور به معلم، یعنی معلم باور نشده باشه، همه اینا تشریفات اضافی هست، همه اینا گلزنک هست، همه اینا یک قلقلک ساده هست، منجر به یک تحول بنیادی نخواهد شد. خیلی شنیدیم این کلمه را، تحول بنیادین، سند نوشتیم براش، بودجه گرفتیم براش، جلسه گذاشتیم، نادلی پور اومد، اون یکی اومد، این یکی رفت، اما اتفاقی نمیفته. اصلا انگار نیروهای مقاوم بیشترن تا نیروهای محرک. یعنی اونهایی که باعث میشن نظام آموزشی بره جلو انگار اصلا نفرین شده است، نمیره جلو. معلم توی نظام آموزشی ایران ایجنت و عامل نیست. معلم یک مجری است. خیلی شعار دادن معلم کارگزار فکور، تأمل بکن. اینقدر به ما گفتن برو تأمل بکن، بازاندیشی کن، نمیدونم این کار، این اتفاق، این اتفاق. ولی معلم به عنوان کارگزار فکور و ایجنت نظام آموزشی نیست. نمیخوای قبول بکنی؟ نمیدونم کی تو این جلسه هست، از وزارت گرفته تا من دبیر در سطح مدرسه. اگر معلم ایجنت هست، کی برنامه رو می‌نویسه میده دست معلم؟ کی نظام امتحانی رو میگیره دست معلم؟ کی به معلم میگه فلان مدرسه برو فلان مدرسه نرو؟ کی میره سر کلاس معلم میگه چرا تا این صفحه درس نویسی رو درس ندادی؟ کی داره معلم رو با نتایج دانش آموزان ارزشیابی میکنه؟ این میشه معلم ایجنت؟ این میشه معلم عامه؟ این میشه معلم فکور؟ ما اصلا فرصت فکر به معلم نمیدیم. اصلا اینقدر تا خرخره نظام آموزشی برای معلم دردسر درست کرده، اصلا معلم نمیتونه فکر بکنه راجع به کارش.
بله مطالعه میکنی، نمیدونم کره جنوبی اینجوری، ژاپن اینجوری، فنلاند فیلماش میاد اصلا کولاک در حد لالیگا، سنگاپور اینجوری. ببین چی اونجا معلم عامله بابا، دانشگاه کلا تو ایران تعطیل کرده، دانشکده علوم تربیتی زدی 50 تا هم هیئت علمی داره، اصلا هیچ علوم تربیتی ها هیچ رابطه ای با آموزش پرورش نداره، اصلا برای خودش کسر شأن میدی. شما برید یه مقاله من ارجاع بهتون میدم، طرفی که اصلا برنامه‌ریزی درسی مدرسه خونده مقاله نوشته کوچ از آموزش پرورش. من دقیقا با ایشون صحبت کردم تو دانشگاه شهید بهشتی، بهش گفتم چرا نوشتی این رو، چرا داری از آموزش پرورش میدی؟ گفت آموزش و پرورش پول نداره، آموزش و پرورش طرحهای خوب رو از بین میبره، آموزش و پرورش تقلیل گراست. بعد منم در اومدم در دفاع از آموزش و پرورش، گفتم که چی؟ گفتم شما دانشگاه مسئولیت اجتماعی خودت رو فراموش کردی، شما دانشگاه دانشگاهی که باید جلوداری و پرچمداری و پیشرانی بکنه، توی دانشگاه هم بلد نیستی کار خودت رو. الان توی بسیار از کشورهای دنیا زدن، مثلا یادداشت کرده بودم توی کشور، دقیقا حالا یادم باشه که چی یادداشت کرده بودم، تحت عنوان مدرسه تربیتی توی اتریش، چون یکم کشورش یکم، مدرسه تربیتی این فصل بین آموزشگاه و دانشگاه است. بابا نظام آموزشی ما از دانشگاهش گرفته تا خیلی از نهادهای دیگه، از شهرداریش نمیدونم، نهادهای دیگه‌اش، از نهادهای مذهبیش گرفته، اصلا اونا کاری با آموزش پرورش ندارن. فقط یه 10 تا چرا کار دارن با آموزش پرورش، 10 تا زنگ گذاشتن، زنگ نمیدونم چی، زنگ نمیدونم چی، اینا آموزش پرورش برای این کاراشون خوبه، برای اینکه ایدئولوژیشون رو از کانال آموزش پرورش بخورونن به این دانش آموزان خوبه آموزش پرورش. اما به جایی که بیاد برای آموزش پرورش سرمایه گذاری بکنه، برای معلم آموزش پرورش سرمایه گذاری بکنه، نه نمیکنه این کار. ولی برای اینکه بتونی ایدئولوژی حاکم خودت رو از طریق کانال آموزش پرورش بدی به جوان این جامعه، هر کاری میکنی، هزار تا زنگ توی مدرسه میزنی، اما زنگ اشتراک با هم فهمیدن معلم و جامعه و اینکه ارتباط برقرار بکنی، کدوم نهاد آموزشی تا حالا توی این کشور اومده برای معلم سرمایه گذاری کرده که تو بیا فضای یادگیری برات ایجاد میکنیم، بعد بتونی مثلا از طریق همون کانال هایی که در اختیارت داری، کانال مدرسه و کلاس و یادگیری و کار تیم دانش آموز، بری مثلا مسائل اون نهاد یا اون سازمان رو پیگیری بکنی. کجای آموزش و پرورش انشاب ازش گرفته نشده، زندانهاش گرفته، بهزیستیش گرفته، محیط زیستش گرفته، شهرداریش گرفته، نمیدونم دانش بنیانش گرفته، نمیدونم همه ابعاد جامعه سرچشمشون آموزش پرورشه. اما توی این کشور آموزش پرورش به همه بدهکار هست و هیچ کس گوشش بابت آموزش پرورش بده کار نیست. حالا چرا دارم اینا رو میگم؟ میخوام بگم که توسعه یادگیری حرفه‌ای نه با ضمن خدمت 24 ساعت، نه با این جلسه نادلی پور، نه با نمیدونم وبینار فلان، نه با جزوه فلان، نه با بخشنامه فلان، اینها به تنهایی اتفاق نمیفته. آقا نمیفتن. به جای این 400 نفر و 100 نفر این حساب 500 نفر 2000 نفر یه جلسه نادرپور چی 50 تا دیگه هم سادات بذاره، اتفاقی نمیفته. با تک کارها اتفاق نمیفته، همه باید بیان پای کار. حالا ما گفتیم بیان، مگه میان اونها؟ ولی میخوام بگم از این 500 نفری که امروز توی وبینار هستن، بعضی موقع خودمون کارگزار کار خودمون هستیم. ما بعضی موقع خودمون هم کسانی که دارن برنامه‌ریزی میکنن تو وزارت خونه، مگه از جنس خود ما نبودن؟ نمیدونم اونجا چه خبره، موقعی که میرن اصلا یه جوری دیگه، نه کارشون علمی هست نه ارتباط داره. شما برید معاونت آموزش متوسط رو بپرسید، شما برید مثلا معاونت پژوهش رو بپرسید، شما برید مرکز مطالعات آموزش پرورش رو بپرسید،
اصلا همشون با سازمان پژوهش قهرن، چه ارتباط نداره با سازمان پژوهش جایی که کتاب نوشته میشه؟ اصلا معلومه سازمان پژوهش با کی ارتباط داره؟ یعنی اگر ما بیرون که کسی هوامونه نداره، خودمون هم هوا خودمونه نداریم. یعنی ما تو نظام آموزشی هم برنامه مدون برای توسعه یادگیری حرفه‌ای نداریم. وقتی میگم توسعه یادگیری حرفه‌ای در مدارس ایران، از مدیران محترمی که اینجا هستن، این مدیر مدرسه تا معلم تا حتی سرایدار تا دانش آموز، هر کسی با مدرسه ارتباط داره باید یادگیری حرفه‌ای داشته باشه. یادگیری حرفه‌ای مثل فوتبالیست هست دیگه، نون شبش هم واجب تره. یعنی کلن چی کار بکن؟ به صورت حرفه‌ای یاد بگیره. حالا چقدر ما فرصت میدیم به معلم معلوم است. این برای اینتروداکت جلسه‌مون که به هر حال منم یه معلمم، منم میدونم که توی نظام آموزشی چه خبره. ولی برای مثل خیلی از شما اساتید عزیزی که در این جلسه هستن و یکی از رازهای توسعه یادگیری حرفه‌ای تواضع هست و من با تواضع خدمت شما بگم که وقتی که میرم مثل شما خیلی از جای دیگه رو مطالعه میکنم، میبینم، میخونم، بعد خودم رو میبینم به عنوان یه معلم، به عنوان مثلا کسی که تو این سیستم داره کار میکنه، میگم میشه خیلی کار رو انجام داد. مثلا خیلی کار سختی نیست. وقتی دارم مثلا میبینم نظام های آموزشی موفق چی کار کردن، میبینم اون کارهایی که دارن انجام میدن، همون کارها رو ما میتونیم انجام بدیم، خیلیشون داریم انجام میدیم، اما نمیدونم چرا ما موفقیت به دست نمیاریم. البته برای خیلی موفقیت به دست اومده، چون تعریفشون از موفقیت متفاوته. اگر موفقیت رو در چه بدونیم، توسعه حرفه‌ای های آموزشی بدونیم، بعد وضعیتمون کمی متفاوت خواهد بود. حالا من قبل از اینکه به اون نما برسم یه سوالی رو خدمت شما بکنم و چت رو باز بکنیم، نظر شما رو بگیرم، بعد بریم سراغ موارد دیگه. Teach less, learn more. این خیلی شعار بسیار جالبیه، شعار برای شعار، البته پشت این هزار حرف هست، مفهوم هست. Teach less, learn more. شما ببینید بیشتر تدریس میکنید یا بیشتر یاد میگیرید؟ به خودتون بگید. این سوال رو من خدمت شما میپرسم در چت، لطفاً جواب بدید. اگر بیشتر تدریس میکنید عدد 1، ولی اگر بیشتر یاد میگیرید عدد 2. البته شما ممکنه من بگید که من موقعی که تدریس میکنم دارم یاد میگیرم. نه، فراتر از اونو من دارم نگاه میکنم. Teach less, learn more. عدد 1، اونهایی که تدریسشون بیشتر عدد 1، اونهایی که یادگیریشون بیشتر عدد 2. لطفاً چت رو الان فعال کردم، شما اونجا عدد 1 یا 2 رو بفرستید. 1 2 2 یاد میگیرم، 1 بیشتر تدریس میکنم، 1 2 بیشتر یاد میگیرم، 1 بیشتر تدریس میکنم، 2 بیشتر تدریس میکنم. آقای زارعی از گیلان، بیشتر تدریس میکنم، بیشتر یاد میگیرم، بیشتر یاد میگیرم، ممنونم، بیشتر یاد میگیرم. 1 باز میگید هر 2 هست. خب ممنونم از شما از اینکه در بحث ما مشارکت کردید. به هر حال من خواستم یه سری داده به دست بیارم و این داده اتفاق افتاد. از اینکه در بحث مشارکت میکنید سپاسگزارم. این بحث تدریس کمتر یادگیری بیشتر میخواد بگه که ما باید فرصتی نظام آموزشی برای معلم ایجاد بکنه، همونجوری که بهش میگه 24 ساعت تدریس بکن. درسته که ما در بستر تدریس یاد میگیریم، در بستر کار با دانش آموز یاد میگیریم. میخواد بگه یادگیری حرفه‌ای اگر 24 ساعت معلم، شما الان دانشگاه رو نگاه کن، 8 ساعت تدریس میکنه، برگشت رو میگه هیچی دیگه، کار پژوهشی، دنبال استاد بگرد توی بنگاه ها. البته همه رو من نمیگم،
معلم آموز پرورش الان واقعیتش اینه که ایشون 24 ساعت تدریس میکنه. وقتی که میگیم تیچلس لرنر دو حالت داره، یا شما وقتی که 24 ساعت تدریس میدی باید 26 ساعت شرایط یادگیری ایجاد بکنی برای معلم، یا نه راهکار بهتری که برای دانشگاه اجرا شده برای آموزشگاه و مدرسه هم اتفاق بیفته دیگه، شما تدریس معلم رو کم بکن تا یادگیریش بیشتر بشه. حالا اومدیم روز کم کردیم مثلا پنجشنبه رو ببینیم چی بود، اینکه اتفاق نمیفته، معلم فشار کار در طول روز دیگه روزهای دیگه باید داشته باشه. پس ببینید ما داریم صحبت از یک استانداردی میکنیم که نمیدونم، من خیلی جوان نیستم ولی میگن آرزو بر جوان عیب نیست، نمیدونم آخرش یه روز نظام آموزشی ما، نمیدونم شاید اگر منم مسئولیت بگیرم مثل همینایی میشم که الان هیچ کاری نمی کنم. خب نکته ای که اینجا وجود داره اینه که من فرصت یادگیری بیشتری داشته باشم تا فرصت تدریس. به هر حال پشت این قضیه خودتون میدونی منظورش چیه، منظور اینه که ما به فرصت یادگیری بیشتری داشته باشیم. یه بعد دیگه این جمله اینه که ما به جای اینی که به معلمان تدریس بکنیم و به معلمان آموزش بدیم، فرصت یادگیری براشون به وجود بیاریم. حالا میگم که فرصت یادگیری با فرصت آموزش مگه متفاوته؟ بله، فرصت یادگیری با فرصت آموزش متفاوته. پس یه جوری دیگه هم میتونیم به این به نوعی حالا ضرب المثل جمله قصاره یا هر چیزی که دارید بهش نگاه میکنید، اینه که شما کمتر تدریس بکنید بیشتر یاد بگیرید، که نمونهایش اومد دیگه توی پاسخهای شما. یه بعد دیگرش اینه که شما به معلم آموزش ندید، فرصت یادگیری به وجود بیارید، خب بریم سراغ سوال بعدیمون برای توضیح این نمابر، ببینیم که چه کمکی میتونید به من بکنید. من یه سوالی رو اینجا یادداشت کردم، اینی که باورهای غلط توسعه حرفه‌ای و یا توسعه یادگیری حرفه‌ای، البته ما توسعه یادگیری حرفه‌ای که اصلا نداریم، خیلی کم، باورهای غلط توسعه حرفه‌ای در نظام آموزشی ما چیا هستن؟ چه باورهای غلطی داریم؟ لطفاً فعلا یادداشت کنید، یاد نمیدونم حالا چطورتون که نمیتونید در یه ورد یادداشت بکنید بعد برای ارسال بکنید، یا دست بگیرید تا دوستان شرایطی ایجاد بکنن شما صحبت بکنید. باورهای غلط توسعه حرفه‌ای ما در نظام آموزش مدارس ما چیه؟ من نخواستم خیلی بگم اون بر چه خبره، اگرم ممکنه صحبتم بکنید به هر حال تجارب کشورهای موفق به درد ما میخوره. من بیشتر میخوام بگم اول خودمونو بشناسیم، ما چه باورهای غلطی الان راجع به توسعه حرفه‌ای داریم. یه روز میگیم مدیریت کلاس، یه روز میگیم نقشه مفهومی، یه روز میگیم درس پژوهی، آخه درس پژوهی رو پکوندیم کلا، یه روز میگیم اقدام پژوهی، جدیدن دیگه اقدام پژوهی انجام نمیدیم، همه اومدیم اینور میگیم درس پژوهی خوبه، در حالی که کلا دنیا همچنان اکشن ریسرچ هست، اقدام پژوهی همچنان به عنوان یک روش تحقیق کیفیه که هر روز عملش می‌نویسن می‌خونن، کلا تعطیلش کرد آموزش پرورش، گذاشتش دست این مرکز نمی‌دونم پژوهش چی، اونم یه 4 نفر هر روز می‌نویسن میارن تحویل میدن، همون 4 نفر کلا قایم میکنن میبرن تحویل میدن، هدیه میگیرن میرن دوباره کارشون بازم سال آینده همونا میان، هم داورا رو بلدن، هم میدونن به کی تحویل بدن، هم میدونن داورا رو شب قبلش میرن میدونن دفاع بکنن. بعضی موقع ضمن خدمت منطقه برگزار میکنه، بعضی موقع کشور برگزار میکنه، بعضی ما اصلا دلخوش ببینیم که مثلا ما رفتیم دید بینا رو ببینیم چقدر آمار داریم، ببینیم چه اتفاقاتی داره میفته، همه اینا چیزایی که وجود دارن دیگه، داریم میبینیم که ضمن خدمت دقیقاً فیکس 24 ساعت ضمن خدمت همین توی چند روز اخیر برای یه نفر طرف اومده یه امتحان داده، خودش هم نمیدونه، ندیده، نه فیلم دیده، نه هیچی، 24 ساعت ضمن خدمت تو کلا 3 دقیقه گرفت، دریق از این که یک کلمه شد. حالا سوال من اینه که به نظر شما باورهای غلط توسعه حرفه‌ای در ایران چیه؟ و
ما میخوایم بزنیم باورهای غلط شروع بکنیم، تو این زمانی که در اختیارمون هست بهش بپردازیم، ببینیم راهکارهای درست و شدنیش چیه، راهکارهای درست و شدنی اون چی هست. خب من چت رو باز میکنم، البته اگه دوستان بخوان صحبت بکنن ما میکروفون میتونن دوستان بدن. خانم زارعی از دسفول شما میکروفون دارید، بفرمایید. خانم زارعی شما میکروفون دارید. یه بار من این دستا رو بندازم ببینم. خب پایین آوردن دست ها اتفاق افتاد، اگر اتفاق بیفته. خب لطفا هر کسی میخواد صحبت بکنه دست بگیره مجددن. خب بریم سوال چت، انگار چت راحت تره. خب سوال من خدمت شما بزرگواران این هست که باورهای غلط توسعه حرفه‌ای در ایران فعلی کدامن؟ اگه بشه چند موردش رو بگید من ممنون میشم. یکی دوستانم دست گرفتن. نه دیگه همونم نشد. فکر کنم همه معلمون با یه روش، ساعت ضمن خدمت زیاد، سابقه بالا، گرفتن پست مدیریتی، وبینار. لطفا فعلا کد پرسنلی اینها نذارید، چون بعدا لینک میدن خدمتتون و اونجا میتونید ثبت نام بکنید. با آنها امتیاز یادگیری داده بشه. ضمن خدمت‌های آنلاین آفت توسعه حرفه‌ای است. دیگه ضمن خدمت‌ها پکوندن توسعه حرفه‌ای. خطرات استفاده تکنولوژی. آزادبخ گفتن آمار قبولی. من یه لحظه این چپم رو هم باش بزرگتر بزنم راحت کنم خودم. مدرک گرایی شده. خانم حسینی کمی کار کردن و نه کیفی کار کردن. خانم قهرمان گفتن که صدا قطع شده. ضمن خدمت‌ها و پست‌های مدیریتی دادن نمره یدکی. خانم سوسن محمدی رتبه‌بندی‌ها. پور اسماعیل گفتن ضمن خدمت. ایدئولوژیک بودن. قفاری گفتن و ایدئولوژیک محور بودن. بیچه گرفتن. آقای اورک گفتن نمره‌های بی‌مورد از بالا تا پایین. مدیران مدرسه نقش منفی دارن. مدرکه تو خالی که میخوام بدن. جذب نادرست معلم در سیستم تربیت معلم. ضمن خدمت‌ها افراط تفریط در امور. همه دنبال جمع کردن امتیاز پوچ. نکته بعدی آمار غلط قبولی. پایین آوردن ارزش معلم. آمار قبولی غیر واقعی. آموزش به حاشیه رفت. رتبه بندی. قاعده گویی و دور از مفهوم یادگیری. معلم نمونه. درآمدزایی برای بعضی ها. بعضی از وبینارها با حرفه ما نیستن. آموزش فقط شده یه سرگرمی. بیشترین نقش در نمره دادن های منفی. ضمن خدمت همه بی انگیزه شدن. کلا اوضاع ریخته به هم. آمار علیکی در پشت سر گذاشتن ضمن خدمت ها. اسارت در محدودیت های آموزشی. خب ممنونم. دخالت های غیر کارشناسانه مدیر. اوه اوه این مدیران بفهمن ما داریم اینجا وبینار برایشون میذاریم این چیکار رو میکنن دیگه. بریم سراغ بحثمون که من یه لحظه به خاطر اینکه خیلی دوستان میگن صدا قطع و وصل میشه دوربین رو قطع بکنم، شاید کیفیت بهتر بشه. بعد امور زمان برای حس و حضورم خدمت شما خواهم. من ادامه بدم بحثم رو و اون هم این که اگر یه جنبندی بکنیم از صحبتهایی که دوستان داشتن، ما باورهای غلط علاوه بر مواردی که شما فرمودی چند نکته من خدمت شما اضافه بکنم. اولا که ما فکر میکنیم یادگیری حرفه‌ای خارج از جاییه که معلم داره کار میکنه. یعنی ما فکر میکنیم معلم‌ها رو جمع بکنیم توی وبینار 400 نفره 500 نفره یا جمعشون بکنیم تو سالن نمیدونم نمازخانه فلان نمیدونم سالن تربیت بدنی یا نمیدونم کجا،
ما داریم چیکار میکنیم؟ دوره داریم توان افزایی میکنیم و داریم مهارت افزایی میکنیم. پس اولین ایراد برمیگرده به این که ما فکر میکنیم یادگیری حرفه‌ای و آموزش و توسعه معلم خارج از اون بافتیه که ایشون قراره که درش کار بکنه. نکته دوم، ما فکر میکنیم یادگیری لزوماً انفرادیه، چون فکر میکنیم دانش یه حقیقته باید به دیگران انتقال داده بشه. ما فکر میکنیم یادگیری یک حقیقته و باید به دیگران انتقال داده بشه. پس حالا چه اتفاقی میفته؟ ما میایم میگیم که خب هر کی برای خودش یاد بگیره، نمیدونم تدریس نیست، بیا بریم جشنواره، جشنواره تدریس به صورت انفرادی، چون یادگیری انفرادی بودن. نکته بعدی، ما فکر میکنیم که اگر شکست خوردیم همونجا درجه ای از نابودی کار ماست، یعنی ما فرصت ریسک و شکست رو، حالا البته ریسک خب همش هم منفی نیست که، فرصت شکست برای همدیگه به وجود نمیاریم توی نظام آموزشی. اصلا نظام آموزشی کی جرأت می‌کنه شکست بخوره؟ نه دانش آموز، نه معلم. نه دانش آموز، نه معلم، کسی جرأت نمی‌کنه شکست بخوره توی نظام آموزشی. داشته که نگاه بکنیم خیلی جا خیلی همون شکست خورده ایم، اما ما که میدونیم آخر شکست می‌خوریم، ما که جرأتش میدونیم، شاید یه جور دیگه میشه. آخه ما نمیدونیم، خطر کردن یه طرفش ریسکه، مثل شکست دیگه، یه طرفش ریسکه، یه طرفش فرصته. یعنی اگه قراره یه ایده جدید، فناوری جدید، یه کار جدید من تو نظام آموزشی انجام بدم، ممکنه این خطر کردن یه طرفش ریسکه، یه طرف دیگهش میشه چی؟ میشه فرصت. ممکنه فرصتی برای من به وجود بیاره برای رشد. نکته بعدی که حالا من اینا رو یادداشت بکنم بعداً روشون با هم صحبت بکنیم، از شکست هراسیدن. یه نکته ای که فکر کنم خیلی خیلی پسندیده نیست در نظام آموزشی ما اینه که فکر میکنیم دانش و یادگیری حرفه‌ای پنهانیه، ضمنیه. فکر میکنیم مثلا من خودم یه مقاله بنویسم، کسی هم ازش نفهمه، برم امتیازش رو بگیرم، برم یه جشنواره بنویسم، یه سی دی، چقدر پنهانش میکنم تا برسن درس کارشناس. یه سی دی، یه اقدام پژوهی، یه طرح درس، اینا میگم یه کار، یه خلاقیت اگه داشته باشم توی نظام آموزشی ما متاسفانه از این برم میافتیم دیگه. هر کس هم کار خوب کرد، اگر کسی کتاب خون خوبی بود خرخون بش میگه، اگر نمیدونم کار خیلی انجام داد نمیدونم پرکار بش میگه، اگر نمیدونم رفت فلان کار انجام داد یه نسبتی دیگه بش میگه. تو نظام آموزشی ما وجود دارن دیگه، داریم میبینیم که، یعنی اگه یه معلمی هم کار کرد، از ترسی که دیگران بهش نگن چه خبره تو و نمیدونم تو داری چی کار میکنی، خیلی هم این کار انجام نمیده، یا اگر هم انجام میدن خیلی پنهانی انجام میشه، نمیذارن که کسی اصلا متوجه بشه. پس اینم یکی از معضلات یادگیری حرفه‌ای در مدارس ماست. پنهان کردن. یه نکته دیگه ای که میشه به این اضافه کرد، بسیاری از آموزش های ما آموزش های بالا دست پسند. حالا این بالا دست مثلا خیلی ذمه خدمت ها، خیلی کتاب معرفی میکنیم برای نمیدونم فلان ذمه خدمت، کتاب فلانی رو معرفی بکنید که ایرادی نداشته باشه، اینو معرفی بکنید، این جزوه رو بدید، اسم ایشون رو بیارید، آرم اون شرکت رو بزنید، آرم اون مؤسسه رو بزنید. یعنی بسیاری از آموزش‌ها و یادگیری‌های ما ایدئولوژیک محورن. بسیار از آموزش‌های ما بالا دست محورن. بسیار از آموزش‌های ما چی بهش بگم؟ از یه جایی از بیرون به دبیر، به معلم انتقال داده میشن. بیرونی هم
نکته بعدی که توی آموزش های ما بعضی موقع فکر میکنیم با کاغذ و با کتاب و چارت و نمیدونم جزوه و اینها دانش ایجاد میشه، یادگیری ایجاد میشه. با کاغذ و نمیدونم حالا بخشنامه و یادگیری حاصل تعامل اجتماعی ویگوتسکی میگه. البته حالا نظرات انفرادی هم داریم ها، میگه یادگیری حاصل تعامله، تعامل گروهیه، تعامل اجتماعیه. افراد از با هم بودن توگره، با هم بودن یاد میگیرن. ما مگه کسی جرأت میکنه تک ساعت نیم ساعت دیر بیاد بره سر کلاس معلم دیگه، برم بشینم با هم دیگه بگم میخوام یاد بگیریم؟ اصلا مگه مدیر اجازه میده؟ مگه مدیر اجازه میده؟ البته مدیران ما مقصر نیستن دیگه، بیچاره اگه انجام ندادن سریع راپورتشون میدن فلانجا فلانجا، اون بیاد حراست بیاد ارزیابی بیاد کلا میریزه. ببینید مدیر محور بودن، ما که مدرسه محوری نداریم، این واسه یه شوخی بیش نبود. مدرسه محوری ها یه شوخی بود، اینها مدرسه محور نکردن که نظام آموزشی رو ده ها کتاب و مقاله و جزوه نوشتن، نوشتن کلا کنفرانس گرفتن، همایش هم گرفت. اینا دو تا کار شد. اولا مدرسه محوری واقعی اتفاق نیفتاد، مدیر محور شد. یعنی مدیرم میاد مشورت هم میگیره دست کار خودش، کلا عادت جان سومیه دیگه، میگه میان مشورت میگیرن بعد میرن آخرش از کار خودش، یا از قبل تصمیم گرفتن یا بعدش از کار خودش تو سر انجام میدن. پس این آفتهای و بسیار دیگر توسعه یادگیری حرفه‌ای در مدارس ایران هست. در مدارس ایران یادگیری ها غیر صادقانه و ریاکارانه و ایدئولوژیک محور و حافظ محور و غیر مهارتی و بعضی جا غیر اخلاقی، خیلی اداری بودن، بروکراتیک بودن، این نظام آموزشی ماست دیگه. اصلا نمیتونیم بگیم نه، این وجود داره دیگه، میبینیم روزانه روز. خروجی چنین ورودی هایی، خروجی آوتپوت اینپوتی دیگه، اینپوت ما برای خودت بنویس، طرح درست خودت داشته باش، کلاس شیشه‌ای و یه مدل اینا رو میزی شعار هم خیلی شنیدیم، کلاس شیشه‌ای رو همه شعار هم دیگه، از اینا درست کن. وقتی که اینپوتت اینها باشه، معلمی که میاد، دانشگاه فرهنگیانی که اصلا این دیگه این میشه دیگه کجای دلمون بذاریم این دانشگاه فرهنگیان رو، از سرود معلم کرده میشه دانشگاه هیتلمیش به اندازه یکی از دانشگاه معتبر این کشور نیست. کل دانشگاه فرهنگیان ایران تعداد هیتلمی رسمیش به اندازه یک دانشگاه ایران نیست. کلن معاونت فرهنگیش زورش بیشتر تا معاون آموزشی و پژوهشیش. فرصت‌های یادگیری فرهنگی که ما به قولی میخواییم دانشجوی فرهنگی و منش معلمی ایجاد بکنیم بسیار بیشترن تا فرصت‌های تجربی که فردا قرار برسن کلاس و مدرسه. آخه بدبختی نه اونو داریم نه اینو داریم. این دانشگاه فرهنگیان ببین، من میخواستم بگم که خیلی از کارهای ما تشریفات، خیلی هاشون نمایش هم، خیلی هاشون بازی هم. ما با این روش به جایی نمیرسیم. 500 تا بخشنامه درست کنیم، جشنواره 20 صفحه‌ای که هیچی 100 صفحه‌ای بنویسیم، فرم نمیدونم چی بیار، داوری نمیدونم چی بیار. من نمیگم این ها خوب نیستن ها، نه، ولی به نسبت اول عرایزان گفتن به نسبت بودجه و امکانات و توانایی و استعدادی که ما داریم، البته من از اونایی نیستم که بگم ایرانی ها نفر اول دنیا نا، اصلا اینجوری نمیگم. من میخوام بگم که به نسبت اون چیزایی که داریم روش نکردیم. اگرچه میگن آموزش و پرورش کلن توی رشد اون بچه هست که زیاد یاد نمیگیره توی کلاس، خودشم اهل یادگیری نیست، در بین بقیه نهادهای اجتماعی آموزش و پرورش به خاطر اینه که خیلی در خدمت حاکمیت و نظام برحال اجتماعی هست، خیلی اهل تغییر نیست. اگرچه آموزش و پرورش خودش باید همه داره تغییر بده، اما اون پرورش مثلا تو کشور ما، شما وزارتخونه رو نگاه کن، بدنه وزارتخونه رو نگاه کن،
کلن هر کسی دیگه از هر کجای این کشور برش داشته مدیکل بوده، ماهانه مدیکل بوده، یه رابطه ای زده رفته تو زدانس کنه، بعد میخوای ایده بده، فکر بده، کار بکنه، نمیدونم نمیتونه دیگه، مثلا نمیکشه که کارش انجام بده، زورش نمیره. من چون خودم دارم میبینم از نزدیک نظام آموزشی رو، دارم اینا رو میگم صادقانه، اینا وجود داره، نه ترسی دارم از گفتنشون. هر کس میخواد بگه وجود نداره بیا بگه وجود نداره، اینا هستن. البته سیاه نمایی نمی کنه، موفقیت های خوبی داریم، نیروهای خوبی داریم، بعضی جاها برنامه های خوبی داریم، دلسوزان خوبی داریم. الان شمایی که شب عید اینجا اومدید، مگه این خودش کمی کاره؟ این برنامه رو کسانی که دارن هندل میکنن مگه کمی کار انجام دادن؟ من میگم اینا وجود داره، ولی به نسبت هزینه ها و امکاناتمون نیستن. ما میخوایم چشم انداز 20 ساله داریم، میخوایم تراز اول نمیدونم کجا بشیم، ما میخوایم بگیم با این امکانات نو امید آفرینی وایی که نمیشه کرد. البته ناامید کردنم خوب نیست، ولی تلنگر زدن خوبه. اینه که ما تلنگر بزنیم خوبه، باید یه نهیبی به خودمون بزنیم. آخه همیشه آمار آمار آمار، ما اینجوری نیستیم. هوش که فقط اینی که توی المپیاد بیاری که نیست دیگه. برید هوشای یونسکو رو ببینید، هوش تعریف جدید هوش داره میگه چی، تعریف سواد چیه؟ سواد ارتباط درست سواده، فناوری نو سواده، تواضع یه نو سواده، خوشخلقی یه نو سواده، با هم کار کردن یه نوع سواده. ما داری؟ ما میتونیم با هم کار کنیم؟ ما دوتا، ما کلن پیامک که میخواییم به هم دیگه بدیم، اولین پیامکمون خوبه، دومیمون یکم تو هم میشه، سومی دعوا چهارمی کات. ما میتونیم با هم ارتباط بگیریم، با هم برقرار ارتباط داشته باشیم. خب میگن دانش یک حقیقت محض نیست، دانش ویگوتسکی میگه از تعاملات اجتماعیه. خب بابا ما اینا رو با یاد بگیریم در کوچکسالی، و الان هم که بزرگسالی تا بتونیم کنار هم دیگه بنشینیم با هم دیگه یاد بگیریم دیگه. چقدر از این فرصت ها برای ما به وجود میاد که با هم دیگه یاد بگیریم؟ مگه اصلا ما جرئت میکنیم؟ ما کلا سه تا معلم کنار هم دیگه بنشینیم میگن اینا دارن توطئه میکنن برای مدیر. اینا آفت نیستن تو نظام آموزشی؟ اینا نباید بررسی بشن؟ اینا نباید آموزش داده بشن؟ اینا نباید به مدیر، به معاون، به ناظم، به کارکنان، به معلم، به دانش آموز، به والدین، اینها نه، اینا رو باید کی آموزش بده؟ آخه همه چی میاد از چین میاریم، اینا رو میدیم از چین بیاری؟ اینا رو باید کی به ما آموزش بده که ما باید کنار هم دیگه یاد بگیریم؟ تو میای درس پژوهی میاری وزارت آموز پرورش، تو میای درس پژوهی میاری خدا وکیلی درس پژوهی معلم ها کی بشینن کنار هم دیگه کار بکنن؟ چرا داری شوخی میکنی با ما؟ چرا داری شوخی میکنی آقای آموزش پرورش؟ تو یه مجله تخصصی نداری که آموزش پرورشه؟ نداری یه مجله تخصصی معلمات مقالاتشو بزنه؟ بعد میای صحبت توسعه حرفه‌ای نوین میکنی؟ اگر شما یه مجله تخصصی پیدا کردی، یه فصلنامه تعلیم تربیت دارن، اونم فقط دانشگاهی گرفتن، خودشون میزنن یه استادیار میشن، دانشیار میشن، چی میشن؟ اصلا معلمانه میتونن اونجا بزنن؟ آخه معلم داورش نیست اونجا، استاد دانشگاه است، کمیت گراست، پوزیتیویستی است، میگه آقا مقاله درصد اینجوری میگن کلا معلم. بابا گفتی معلم روایت پژوهی بکنه، جایی داری که معلم روایتاشو بره اونجا ثبت بکنه؟ آقا الان یکی از رویکردهای خوب یادگیری حکایت نویسی است، داستان گویی است. آقای وزیر میترسم اینجا رو میگه که مثلا نمیشه همیشه گفت. ببین ما باید شرایط رشد برای معلم به وجود بیاریم. معلم نه مجله داره نه فصلانه داره. شما میگی روایت بنویس، تجربه نگاری، کجا میخوای اینا رو چاپ بکنی؟ برای معلم چه مزیتی داره؟ مگه میتونی همش بگی آقا خدا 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 بیا اینو در راه خدا این کار انجام بده؟ در راه خدا که کلا زندگیش گذاشته داره کار میکنه. تو مرکز مطالعاتت اصلا هیچ مطالعه‌ای توش صورت نمیگیره، فقط کپی پیسته. مرکز مطالعات آموزش پرورش، اندیشکده آموزش پرورش همش کپی پیست، ایده جدید نداره. همونجا همشون با هم دیگه قهرن، نمیدونم کنار هم دیگه. مؤلف مؤلفه قبول نداره. اینها توسعه حرفه کارکنان ما را در نظام آموزشی دارن شکل میدن. اینا وجود دارن. خیلی خیلی شما بهتر از من میتونید اینا رو بچینید. ما تا ندونیم
مشکلات و مسائلمون چیه، نمیتونیم بگیم فلان کشور این کار کرد. من واقعا میتونستم، دوستانم لطف داشتن، به هر حال این کتاب جدیدی که ما با یکی از همکاران کار کرده بودیم، یه هندبوکی که تقریبا 800 صفحه هم هست، توسعه یادگیری حرفه‌ای در آموزش پرورش، میتونستم کلا همون رو اسلاید بکنم بیام اینجا بگم. اما چه فایده وقتی من میرم اون این درها وجود داره؟ یکی از بهترین روشایی که اونجا وجود داره، معلمان حکایتاشون بنویسن، تجاربشون رو بنویسن، و کجا چاپ بکنن؟ چه امتیازی براشون داره که برداره بنویسه؟ اونی که می‌نویسه اونی که نمی‌نویسه چه فرقی داره؟ رشد معلم بزنن، رشدها بزنن که خودت هم توی ارتقا قبولش نداری، خودت توی ارتقا اینا رو قبول نداری. معلم ببین، معلم میره رشته‌ای که برای آموزش پرورش هست به درد آموزش پرورش میخونه، مقاله‌ای که چاپ کرده توی رشد کسی اصلا اهمیت بهش نمیده، اینو به درد نمیخوره. مدیر مدرسه ضمن خدمت یا اصلا معلم ما توی کنفرانس رتبه برده میخواد بره کنفرانس دیگه، اصلا مدیر اجازه نمیده ایشون یه روز بره کنفرانس. بعد چجوری من میتونستم بیام بگم حضور در کنفرانس ها یکی از راه‌های توسعه حرفه‌ای معلمه؟ کجا شما اینجا قانون براش نوشتی که معلم اگر مقالش پذیرفته شد در فلان همایش، با هزینه آموزش پرورش، با هزینه اون مدرسه، بابا تو اون مدرسه پولی که از دانش آموزان گرفتی برای هر کاری خرج میکنی، برای هر چیزی شیرینی میخری، برای یه معلم که میخواد در فلان همایش شرکت بکنه حاضر نیستی یه بلیط اتوبوسشو بدی اونجا بره شرکت بکنه؟ چی میخوای تو سرفیج میتونی؟ یعنی ما میخوایم با همین لوازم همه جای رو بگیریم، همه دنیا رو مدیریت بکنیم، با همین تفکر میخوایم مدیریت بکنیم؟ با اون مدیر اگه معلم 2 دقیقه خواست مثلا یه کتابی رو بررسی بکنه، یه مجله رو بررسی بکنه، میخواد یه سایت اینترنتی رو نداره، یه کامپیوتر سالم داره، معلم بگه آقا معلم شما این 2 ساعت هم اگه نیومدی ایرادی نداره، معاون من کار داره میره اونجا، چون اصلا ما معلمامون از خدا شده زنگ نمیرم چی بزنن یعنی برم سراغ گوشیاش، چون فرصت یه اتاق رایانه داری، اتاق گفتگو داری، نمیدونم میتونن اینا با هم دیگه چت بکنن، کار گروهی میتونن انجام بدن. ما با معلم آقا میگیم ضمن خدمت نمیخوایم، معلمان یه گروه واتساپی با هم تشکیل دادن، آقا شاد تشکیل دادن، دارن کنار هم یاد میگیرن. حالا معلم یه گواهی مثلا میخواد، میگه نه باید بیا تو چارچوب من، تو قانون من. بعد چجوری میخوای این فرمال معلم رو یاد بگیرن؟ میخوای پرسونالایز بکنی یادگیری رو، شخصی سازی بکنی؟ معلم میگه من ضمن خدمت تو رو نمیخوام، یاد نمیگیرم اونجا، میخوام برم خودمون سه تا معلمی تو گروه واتساپی یاد بگیریم، با هم دیگه تمرین بکنیم. من اصلا میترسم از تو بیام یه اشتباه بکنم بری بخندی، یه مدیر رو برداری یه گروه آموزشی به سر کلاس من ای به منو ببینه، بعد بره گزارش به رئیس داره، رئیس داره اصلا رئیس داره زنگ میزنه گروه آموزشی برو کجا به سر کلاس؟ آخه ما با این تفکر میخوایم توسعه حرفه ایجاد بکنیم؟ اینها مواردی هستن که آسیبزا هستن برای توسعه یادگیری حرفه ای در مدارس ایران. خب اما راهکارهای ما چیه؟ راهکار ما اینه که شما از دادن دانش صرف حرفه‌ای، من یه تعریف اینجا خدمت شما نگفتم، توسعه حرفه‌ای چیست، یادگیری حرفه‌ای چیست، نمیدونم مثلا، نه میخوام با هم صحبت بکنم، میخوام با هم گفتگو بکنیم. حالا بذار قبل از اینکه من اینو بگم، راهکارا رو از خود شما بگیرم، شما نظرتون چیه؟ به نظرتون اونجا که یادداشت کردید بحث ایرادات توسعه حرفه‌ای رو که با هم دیگه شمردیمشون نوشتیم و خیلی دیگه هم وجود داره و من شما نمیتونیم اشاره بکنیم، شما به نظر شما توسعه حرفه‌ای چگونه در ایران، ما باید برای مدارس ایران نسخه بپیچیم، نمیتونیم بگیم آقا ما فلان کشور داره این کارو میکنه حالا ما هم این کار انجام بدیم، نمیتونیم اصلا. اینجا تقلید توی تطبیق اشتباهه، توی نظام‌های آموزشی تطبیقی که میگن تقلید اشتباهه. شما بتونیم تعمیم بدیم، البته توی کلا تعلیم تربیت به دلیل کیفی بودنش تعمیم دیگه کار مشکلی هست و تعمیم باید تا حدودی اصول روش‌های کیفی رو در تعمیم، ما مثلا توی روش‌های کمی 400 نفر نمونه می‌گیریم مثلا برای 2000 تا می‌تونیم تعمیم بدیم، اما توی کارهای کیفی نمی‌تونیم. توی کارهای کیفی کیس استادیه، ممکنه یک نفر مطالعه بشه عمیق و ضخیم توی کار کیفی، به همین خاطر میگن توی تعلیم تربیت شاید روش‌های خیلی آماری جواب ندن و شما برید سراغ کارهای کیفی مثلا نریتیو، کیس استادی، اونجا که تجربه زیسته باید باشه،
یا مثلا روایت پژوهی ها، اونجایی که توصیف عمیقه، حکایت نوشتن. معلم ها تشویق، من نمی توانیم رتبه بندی الان معلم ها مقاله داشته باشن فلان چه مقاله چی داشته باشن؟ بابا اصلا این مقالات کمی که مجلات دانشگاه تایید میکنن، اگرچه آمار سازیش هم بیاید من سه سوته براتون بزنم کلا یه مقاله رو ببرم بهتون تحویل بدم که اصلا یه پرسشنامه هم توضیح نکنی، اونجا اصلا با روح کار کیفی مخالفه. اونی که داره اینو مینویسه کلا ما یه حوزه پژوهشمون رو نمیدونم، حوزه معاونت پشتیبانیمون که بیشتر این کارهای رتبه بندی و نمیدونم توسعه معلمان و ارتقاء معلم انجام میدن که اصلا کاری به کار کیفی نداره که اصلا گوشش بده کار نیست. شما میرید در معاونت پشتیبانی، اونا فقط تو رو پول میبینن و وام میبینن و نمیدونم حکم میبینن و نمیدونم چیزه کاری نداره که. بابا تعلیم و تربیت یک امر کیفیه، روش های کیفی داره. تو نمیتونی بگی آقا اگر مقاله ثبت کردی در فلان ژورنالی که اصلا بیسش کمیه من به شما ارتقا میدم. شما مگه شرایط نوشتن مقاله برای معلم رو فراهم کردی که امروز اینو میخوان؟ اینا همه درد توسعه حرفه‌ای تو ایران. ما نشستیم با هم دیگه با شما، من قبل از اینکه بیام داخل این وبینار با خیلی از همکارانم صحبت کردم که توسعه حرفه‌ای تو ایران چجوریه. مثلا تقریبا این 21 سال سابقه کار دارم، تقریبا 10 سالش کار منتورینگ و ترینینگ و کار همین پرفشنال دیولوپمنت دارم انجام میدم. شاید بیش از 500 تا کارگاه همینجوری رفتم با همکارام نشستم یاد گرفتم، چیز اگه داشتم انتقال دادم، بیشتر ازشون گرفتم. اینها بودن دیگه. ما حرفمون اینه که با این روش‌های قدیمی نمیتونیم به جنگ مسائل جدید بریم، هیچ راهی هم نداریم، توسعه هم پیدا نمی‌کنیم اگر بخوایم اینجوری باشه، و اتفاقی هم برای ما نخواهد افتاد. پس نکته‌ای که اینجا هست و می‌خوایم بهش بپردازیم اینه که به نظر شما ما راه‌های درست چیه؟ شما دیگه زمان منم داره تموم میشه، شما بفرمایید راه درست چیه؟ راهکار درست. آقا ممکنه یه نفر الان از من و شما شنیده باشه میگه شما 500 نفر معلم علاقمند در شب میلاد نشستی کنار هم دیگه، میگی دانش پرورش کارش اینجوری اینجوری اینجوری، چهار تا راهکار خوب بدید، آماده باشید چهار تا راهکار خوب بدید متناسب با این نظام آموزشی، این امکانات، این اوضاع، چهار تا راهکار خوب با هم دیگه بررسی بکنید ببینید چه اتفاقی. چت رو باز میکنم اونجا، لطفاً یادداشت هاتون رو بذارید ببینیم که حالا راهکارامون چیه. جدا کردن پرورش سیاسی از کار یادگیری، حذف ضمن خدمت های اکنونی. بله دست بگیرید میکروفون بهتون میدن صحبت. ساعت تدریس کم بشه، مهارت های عملی با هم رو راست باشه، فرصت تعاملات اجتماعی رو به معلمان بدیم، آموزش اجباری رو بردارید، حمایت مدیر از معلم صورت بگیره، استقلال اقتصادی آموزش پرورش. از من شروع کنیم، هر کس از خودش شروع کنه. ممنونم. همفکری و همکاری با دبیران هم رشته اتفاق بیفته. حالا که سیستم همکاری نمی‌کنه حداقل خودمون هم کشاز بریم. آقای روشن مقدم گفته این خانه از پایبست ویران است، یک پیداش بکوب از یکی باید پیدا بشه آخرش بکوب از نو بسازه. کار گروهی، تغییر کتاب، اگر از کشور موفق برنامه بگیریم خوبه، بیشتر به کیفیت توجه بشه. راهکار عملی بدید لطفاً، عملی عملی. شما خودتون یه لحظه من چت رو ببندم سوال ما یه لحظه صبر کنید لطفاً. یه نکته بذار یه لحظه اسخای میگم یه لحظه چت رو بستم. ببینید اگه به شما بگن خودتون بهترین راهی که یاد میگیرید چیه؟ بذار من این سوالمو اینجوری تنظیم بکنم. این دوستانی که دست گرفتن میتونید 183-064-4-0 شما میکروفون دارید بفرمایید. خانم لطفزاده، سهیرا لطفزاده شما میکروفون دارید بفرمایید. آقا یا خانم صدا نیست شما میکروفون دارید بفرمایید. سلام.
سلام بفهم. آقای دکتر من صدای شما رو ندارم. من صدای شما رو دارم. الو آقای شما... دکتر بله بله صداتون رو داریم بفهم. خب نتونستیم صحبت بکنیم. آقا اگه به خودت به من بگم بهترین راهکاری که باهاش یاد میگیری و توسعه پیدا میکنی، از نظر خودتون بهترین راهکار شخصی خودت رو بگو. واقعا خودت چجوری بهتر یاد میگیری؟ همون راهکار رو بده، خیلی کلی نگی. راهکاری که باهاش یاد میگیری رو همون راهکار رو بدید. چت فعال شد میشه. راهکاری که خودت باهاش یاد میگیری. انگیزه؟ آقا ما که میکروفون میدیم. تمرین و تکرار، آموزش عملی کنار یک معلم با تجربه. این رو من چند جا دارم میبینم، کنار یک معلم با تجربه. ایجاد فضای دوستانه در مدرسه، گفتگو کردن. من با تصویر میگن که بهتر یاد میگیرم. از یز خانم فریده سید. سلام استاد، صدای منو دارید؟ سلام سلام. صدا هست؟ بله. شما خانم سید میر از یز. یز یز بفهم. سلامت باشین. عرض ادب و احترام خدمت همه همکاران سراسر کشور و سادات سرگروه محترم توسعه استان اصفهان و شما جناب آقای دکتر. استاد من فکر میکنم که بهترین راهکار، حالا ما خیلی از چشم دیگران یا از دست اون بالا دستی ها نبینیم برای توسعه حرفه‌ای، من فکر میکنم که ما برای برقراری توسعه حرفه‌ای میتونیم از خودمون شروع کنیم و به نظر من بهترین بستر برای توسعه حرفه‌ای همین زنگ های تفریح هست که ما معلم ها تو زنگ تفریح در کنار هم هستیم و میتونیم تجربیات خودمون رو از کلاس هامون، از دانش آموزامون به همدیگه بگیم. ما خیلی وقتا شاید تجربیات خیلی شما بگید زنگ تفریح من استراحت و ریلکسیشن هم هست. چی بهش میگی؟ در کنار این که ریلکسیشن میکنیم و یک چای نوش میکنیم با همکاران اگر صحبت بکنیم، فکر میکنم که خیلی زمان خاطر انگیزی بشه برامون. استاد این پیشنهاد شماست. بفهم. بله. خواهش میکنم. و اینکه خیلی وقتها ما توی کلاسامون شاید به نظر خودمون یه ترفندایی داریم که شاید خیلی ساده باشه ولی خیلی تاثیرگذار باشه. اگر که ما این ترفندا رو بین خودمون برای خودمون و تو کلاس خودمون نگه نداریم. دبیر چه رشته‌ای هستی؟ من سرگروه توسعه استان یزد هستم استاد. خب ممنونم. سلامت باشین و فکر میکنم که این تجربه هایی رو که ما توی بهترین روشی که باش یاد گرفتی، خارج از اینکه سرگروه توسعه حرفه‌ای هستی، بله. واقعا روشی که خودت باش یاد گرفتی کدومه؟ واقعا خودت توی زنگ واقعا تفری... خود من توی زنگ تفریح بله از تجربیاتم توی کلاس برای همکارا زیاد میگم و فکر میکنم که تو این محیط ما میتونیم که خیلی راحت همدیگر رو رشد بدیم. خب نمیتونیم همش منتظر بشینیم استاد که از اون بالا حالا یه شرایطی برای ما فراهم بشه تا ما بتونیم به اون توسعه حرفه‌ای برسیم. من فکر میکنم که ما از خودمون باید شروع بکنیم، بپذیریم که بتونیم اون دانشی که ما دیگران بذاریم. خانم سید میر، برای رشد یک سیستم نیاز هست. نه شما به تنهایی میتونی رشد پیدا بکنید، ولی اگر شما خودت باشی و واقعا حرف شما درسته، یعنی از خودت باشی بشه. ولی مدیر، معلم بغل دستی هم باید بخواد،
زنگ تفریح رو هم ممکنه شما بگی من در زنگ تفریح میتونم صحبت بکنم، یه نفر دیگه میگه خسته میشم و من میخوام که اون چند دقیقه یه استراحت ذهنی به خودم بدم که بتونم کلاس بعدی رو اداره بکنم. شاید به در اینی که نظام آموزشی متمرکز که ما داریم چقدر تمرکزش بالاست. وقتی شما داخل یک نظام متمرکز داری کار میکنی، تصمیمات متمرکزی هم باید بیاد برای نجات تصمیم اتفاق بیفته. به این خاطر هم پیشنهاد شما درسته که باید خود فرد شروع بشه و همین که یک مدیر کسی دیگه نیاد بالای سرش بگی معلم دین داره چی کار میکنه، اینا دارن با هم صحبت میکنن، شرایط گفتگو باشه، مدرسه اتاق گفتگو داشته باشه، اصلا مدرسه یه اتاق داره که دوتا معلم کنار هم دیگه باشن با هم صحبت بکنن. آیا این صحبت ها نباید منجر به یه نتیجه بشن؟ درسته زنگ تفریح خوبه، اما گفتگوهای حرفه‌ای توصیفات عمیق میخواد. بحث گفتگوهای عمیق اونایی هستن که من و شما بتونیم راجع به یک موضوعی چندین ساعت، چندین روز به صورت متمرکز روی اون موضوع تا به یک نتیجه‌ای که البته ما دنبال نتیجه صریح نیستیم، ولی دنبال این هستیم که واقعا شرایطی برای ما به وجود بیاد که اون موضوع رو بتونیم راجع بهش نظر بدیم و صحبت بکنیم. ولی حرف شما به هر حال میتونه کمک کننده باشه. ممنونم از که بحث مفید. سپاسگزارم. خب بریم سراغ نفر بعدی، خانم زهرا نامدار. بفرمایید. آقای حجت الله اورک بفرمایید. شما میکروفون دارید. بعضی هم گفتن که بریم تو کلاس‌های همدیگه. این همین پیام شما ما رو خوشحال میکنه که همین که اجازه میدی بری کلاس دیگه، یه نفر دیگه بیاد کلاس. اساتید ماهر توی دانشکده های تربیت معلم بسیار موثره. اونها روش ها رو بهتر میتونن انجام بدن. روش معکوس رو از آقای نعمت اللهی میگن یاد گرفتم. اگر پژوهشی که در این حوزه آموزش پرورش اقدام پژوهی هم انجام میشه توی محل قابل دسترس رو در ادب. سلام دکتر جان، صدا هست؟ بله آقای اورک. اورک هستم از ایزه خوزستان. خیلی عالی، بفهم. با تمام وجود در خدمت شما و همکاران عزیز هستم. پیش از اینکه یه نقدی داشته باشم و در گفتگو شرکت کنم، لازمه که خدمت شما و همه همکاران گرامی سلام و عرض ادب عرض کنم خدمتتون و خدا قوت. دکتر جان، همونطوری که شما فرمودید من خیلی از بیانات شما استفاده کردم، چون دیدم نقد داری میکنی، هم نقد و هم نقد. این برای من خیلی جالب بود که در راستای نظام آموزشی که آبشخور همه ما است و قطعا و قلبا موافق میل یکی مثل بنده نیست. چرا؟ چون به قول حضرت فردوسی میگه که الان من چیزی که خودم در سطوح دبیرستان و من دانشگاه هم تدریس میکنم میبینم، چیزایی که میبینم یعنی خروجی، یادآور این بیت یا تداعی کننده این بیت حضرت فردوسی میشه که میگه هنر خار شد جادوی ارجمند، نهان راستی آشکارا گزند. بله، من و منهایی مانند من، البته اون سکاندارا متاسفانه و شوربختانه نقش داشتن در این بیسوادی جامعه. حالا ما میایم این نیمه خالی رو روش بحث میکنیم که چرا؟ یکی از این چراهاش اینه که میگه آبراز سرچشمه بند ای سلیم، چو پر شد نتوان بستن به جوی. یعنی اون چیزی که میگه، برحال حافظ میگه هرچی او ریخ به پیمانه ما، هرچی او ریخ به پیمانه ما نوشیدیم، اگر از خمر بهشت است و اگر از جام باده الست. حالا هرچی اونا دارن میریزن تا قطره چکون بیاد برسه به دست من دبیر، خلاف میل قلبیمون مجبوریم اونو بپذیریم. و خروجیش اینه که فرض کن دانش آموز دبیرستانی مرغ را با به قولم قاف می نویسه و یا ضربه رو با رزه می نویسه و از این دست مثال ها شوربختانه زیاد و زیاده.
گر بگویم شرح این بیحد شود، مثنوی 70 من کاغذ شود. این نگرانی است واقعا. ما داریم یه نسلی رو تربیت میکنیم که این نسل فردا میخواد بچه های خودمون رو تربیت کنه. چند سابقه داری عزیزم؟ چند سابقه داشتت چیه؟ من ادبیات هستم. بعده دیگه معلوم میکنم. سابقه یه تدریس من 24 سال و من آره 24 سال سابقه دارم و خیلی دغدغه مندم. این قضیه واقعا برام خیلی درد آوره، این قضیه که حتی خواندن و نوشتن بلد نیستن. خیلی من چت کردم شما حالا بر اساس تایم کاریتون اینه که میشه بهترین تجربه یادگیری خودت رو، حالا به قول آقا سرچشمی که اینجوریه، اوزام اینجوری، میشه بهترین تجربه خودت رو در یادگیری حرفه‌ای و توسعه حرفه‌ای که داری الان انجام میدی رو برای ما، چون ادبیات هم هستی، خیلی خوب میتونی روایت کنی. البته من کوتاه چون زمان میخوام بدم بقیه دوستان، به صورت حکایت‌گونه یا روایت‌گونه یکی از تجارب خودت رو به ما بگو عزیزم. دکتر جان من حالا این بحثش واقعا یه بحث مفصلی میطلب، همونطوری که شما هم فرمودید، حالا شرح این هجران، این خون جگر، این زمان باید به خودم بگم، این زمان بگذار تا وقت دیگر. من خواستم خلاصه بگم، آره تجربیات من گاهی اوقات به تنهایی واقعا جوابگو نیست، چون من میبینم که برتون همکار خودم، نمیخوام توهین کنم، ولی جمع ما جمع فرهنگی است، ریاضی، زبان و عربی، یک کلاس های بزار تقویتی میذارن، پول میگیرن، نمره 20، نمره 19، همون دانش آموز بلد نیست نام خودشو بنویسه، اصلا حتی واژه ریاضی رو بلد نیست بنویسه. من معلم ادبیات فرض کنم، میام نمره واقعیشو میدم، تازه با ارفاق 2 میاره بهش 8 میدم، به قولن والدین خود مدیر ادبیاتی هم شکایت میکنن، میگن آقا بچه‌هامو مرغ با چی می‌ریزه، اینا محصول کیان آیه اوره، این حالا محصولش مبلغی از این محصول فضای متاسفانه مجازی هستش که معلمان ریاضی مقصرن، اما اگر املا بلد نیستن فضای مجازی مقصرن. دکتر جان من عرضم بر همینه، ما باید یه مدت خودمونو به قول اونطوری که تدریس میکنیم باید منتظر جواب باشیم، ببینیم اون فیدبکی اون پاسخ چی هستش. من خلاصه بگم، یه زل مثلث مانندی در نظر بگیریم، معلم و خانواده یا والدین، معلم یه طرف این زله، والدین یه طرف این زل هستن، و مدرسه حالا ما خیلی مجموعه بالاترش که وزارت باشه یا سازمانی باشه در نظر بگیریم، اینا زمانی مکمل هم هستن که در راستای اهداف تعریف شده حرکت بکنن، نه اینکه آقا نظام مردودی رو کلن برداشتن، دانش آموز همینجوری قبول میشه یا تا بخواد دیپلم بگیره، خب اینا همش به هر حال تبعات منفی داره برای جامعه. من تدریس میکنم، به هر حال تدریس میکنم، ولی دانش آموز میگه خب من قبولم، اگه معلم نمره بهم نده مدیر نمره میده، پس تلاشی نمیکنه برای یاد گیرن. یه شعری هست میگه به قولن، تا نخندد تا نگریت ابر کی خندد چمن، تا نگریت طفل کی یابد لبن. اگه بچه هم گریه نکنه، این مادره واقعا نمیدونه که این بچه شیر میخواد الان. خب دانش آموز ما نمیخواد، چرا نمیخواد؟ چون راحت این نمره میره تو جواب کیسش قرار میگیره، چون میدونه قبول میشه، پس زحمتی نمیخواد، نیازی نیست که زحمت بکشه و یاد بگیره. اینا همش موزلن، اینا همش تبعات داره. مبارک از اینکه در بحث ما شرکت کردی، خیلی شیرین هم شرکت کردی و چرا با زبان سوهان رو شدم قد شده. یورک نه اختیار داری یورک، بسیار عالی بود، سپاسگزارم. خانم زهرا برمکی ایشون هم صحبت بکنن و بریم سراغ جنبندی این بخش از مباحثی که مطرح کردیم. خانم برمکی خب سلام استاد، صدای من میاد؟ بله صداتون هست، بفهم استاد. صدا میاد؟ بله بله صداتون داریم.
من صدای شما رو ندارم، صدا قطع و وصل میشه. شما بفرمایید. خوبه، صداتون هست، صحبت کنید. نمیدونم حالا صحبتایی که شما کردین و صحبتایی که همکارا کردن در مجموع چیزای ضد و نقیضی توی آموزش پرورش گفته میشه. مثلا الان توی رشته ما که رشته فیزیک هستش، یه مدتی بود که میگفتن مثلا ما 80% از فیزیک جهان جلوتر هستیم، بعد یه چند سال گذشت بعد گفتن نه، ما 70% از فیزیک جهان عقبیم. بعد ساعتهای فیزیک رو کم کردن، نمیدونم کتابای آزمایشگاه رو جدا کردن، بعد آزمایشای علوم پایه رو اومدن قاطی کردن. اصلا مشخص نیستش، یعنی یه حرفی رو که میگن پای حرفشون وای نمیستن. مثلا یک اطلاعاتی رو به ما میدن، بعد ما طبق اون اطلاعات میه برنامه ریزی میکنیم، بعد باز میان یه اطلاعات دیگه ای میدن. و انقدر دلم سوخت همین چند روز پیش بود که یکی از همکارا یه فیلمی رو گذاشته بود، خیلی برام جالب بود، که یه بچه 7-8 ساله داشت مقاومت‌های موازی رو توی یکی از کشورهای خارجی بود، مقاومت‌های موازی رو بهش سوال داده بود معلمش و پای تخته داشتین حل میکرد. خب بعد من همین فیلمو برای بچه های خودم فرستادم، بچه ها خیلی قشنگ، بچه های پای 11 هم گفتن خانم ما بی استعداد نیستیم، دقیقا همون روزهایی رو که ما به بتالت گذروندیم و میگفتن که ول کنین این بچه ها باید پیبازی باشن و اوج یادگیری ما اتفاقا تو همون دوران اتفاق میافتاد. حالا فکر کنین این بچه های اونا توی بازهای زمانی که دارن میان تدریس چیزایی که قراره بهشون یاد بدن تقسیم بندی میکنن، هم بازیشون رو دارن هم مهارتاشون رو یاد میگیرن. بچه های ما تا یه سنی رها هن، بعد سه تا پای سه سال آخر دبیرستان اینا رو میان تحت فشار قرار میدن و مافیای کنکور درست میشه. الان دقیقا من معلم توی دو جلسه ای که در هفته داریم نمیتونیم کامل مطالب کتاب رو تفهیم کنی و نه دانش آموز رو برای کنکور برسونی. واقعا حرفای ضد و نقیض و برنامه های ضد و نقیض انقدر زیاده، ممنونم. هم بچه ها رو گیج کردن هم ما رو. خیلی ممنونم از این که در بحث ما مشارکت داشتید. زمان من صدای شما رو ندارم. تشکر میکنم از برنامه خیلی خوبتون و واقعا از صحبتاتون خیلی استفاده کردیم. خواهش میکنم، بزرگوارید. یه لحظه من ببینم که بکنم کلن این برنامه 5-6 تا فرمانده داره، از دست من رفته. خب ها برگشت. بریم سراغ پیشنهادات و جنبندی هامون، چند تا راهکارم بریم دیگه، یه همه گلایه کردیم ببینیم راهکارا چیه. چون حالا این برنامه به همت بچه های گروه توسعه شایستگی حرفه‌ای تدارک دیدن، یه سری موارد هستن که برای ما که قرار برنامه ریزی بکنیم برای توسعه شایستگی، وقتی میگیم شایستگی جمع دانش، مهارت و نگرش هست. ما جمع دانش، آخه توسعه حرفه‌ای فقط اینی که من بدونم این کتاب رو چجوری باید تدریس بکنم، محتوا خیلی باسواد باشم که نیست. اصلا این که میگم معلمی هنر است، حالا هم ساینس بهش میگم و هم آرت، اینی که اون هنر معلمی بیشتر در اینی که من بدونم دانش آموزانم چجوری یاد میگیرند. این رو ما باید خیلی روش کار بکنیم. پیشنهاد اول من اینی که ما الان خیلی، اگرچه نمیدونم چقدر موفق بودیم، ما داریم خیلی کار میکنیم روی دانش محتوای معلم. مثلا معلم ها زنده خدمت. حالا این همه ایرادا اینا بماند، حالا میخوایم بریم راهکار دیگه، یه چند راهکار عملی داشته باشیم. ببینید ما خیلی روی دانش محتوا و سواد حالا پداگوژیکی از نوع محتوای معلم داریم تاکید میکنیم. مثلا معلمان بدونن این قاعده مثلا تو این صفحه ریاضی داره چی میگه، این چی میگه، یعنی دانش محتوایی معلم. به نظر من باید کوچ بکنیم دوستان توسعه شایستگی، همه کسانی کارشون ترنینگ هستن،
ما باید کوچ بکنیم بریم به سمت اینی که دانش آموزان چجوری یاد میگیرند، این رو باید گسترش بریم. شاید وبینارهای بعدی ما این باشه که آقا بچه‌ها چجوری یاد میگیرند، دیفرنشیت کردن چجوریه، تمرینات طبقه بندی شده چجوری هست، دانش آموزان چجوری در کلاس زبان بدنشون هم با ما صحبت میکنه، ما سریع زبان بدنشون. یعنی من میگم به جایی که فقط بریم روی همین تاکید بکنیم که آقا این کتاب درسی چجوری باید آموزش داده بشه، صفحه دوش اینجوریه، بیم مسئله را این هایی که دیگه کلن کتاب های حل مسئله هست، این رو میگه دیگه. به نظر من فراتر از اینها، این توی این نمابری که من خدمت شما اینجا ارائه کردم اینجا وجود داره، میگه که توسعه حرفه‌ای های آموزشی شامل این 5 تا بودن. این فلش سمت چپ رو ببینید، دارم توی گیرنده شما skills, knowledge, values. توی بسیار از کشورها، مثلا توی کشور سنگاپور، هم مهارت ها مهمن، هم دانش و هم ارزش ها. دوستان همیشه به فکری نباشیم که بریم مثلا نکات این کتاب رو بریم و معلم بگیم، نمیدونم اینو به معلم بگیم. ارزش ها و باورهای معلمان ما تخریب شده. اصلا بعضی جاها احساس میکنیم که ما ارزشی برای کار خودمون نمیدونیم ارزش چیه. ما نمیدونیم ارزش چیه در نظام آموزشیمون. چرا؟ بیاید کلمات گندهی، فطرت گرایی توحیدی، نمیدونم چی. ببینید اصلا نمیدونیم، برای معلم عینی نکردیم که آقا ارزش یعنی چی. حالا ما هم راجع بهشون صحبت بکنیم. پس اگر قراره که توسعه حرفه یک معلم رو قبل از اینکه شروع بکنه تو نظام تعلیم تربیت ما، حالا البته ما که فقط امر از دانش فرهنگی که نمیگیم، بعضی مثلا معلمان از جاهای دیگه، نمیدونم کانالای دیگه هم وارد آموزش پرورش میشن دیگه، این معلم باید پیش خودمون بگیم اگه این حرفه های آموزشی رو میخوایم تربیت بکنی، هم اسکیلز، هم نالج و هم ولیوز، اینا همه با هم مهمه. ما میگیم توسعه شایستگی ها، کامپتنسی یعنی جمع این ستا، وقتی شما میگی یعنی ستا دیگه، یعنی معلم به صورت عملی. اصلا یه جایی داشتم میدیدم فراتر از اکشن هندز آن هست، یعنی دیگه همه معلم واقعا باید دست ورز کنه، فقط دانش نمیتونیم، مثل این کاری که الان من دارم انجام بده همش دانشی دیگه. پس این ستا، حالا بریم سراغ اینی که ارزش ها چیان. ارزش ها اون ستایی هستن که بالان. ببینید ما چقدر توی نظام آموزشیمون بهشون میپردازیم. ببینید ما باید به اینها بپردازیم، دوستان توسعه شایستگی، هممون، اونایی که تو توسعه ترینینگ کار میکنیم. همدلی، معلم باید به همدلی اعتقاد داشته باشه، همدلی با خودش، با دانش آموز، با کارکنان، با مدیر. با یکی دیگه از ارزش ها اینه، ارزش باید تعریفش بکنی، تعریف داره دیگه. باور به این که همه دانش آموزان میتونن یاد بگیرند. این میدونی چقدر ارزشه، چقدر ارزشمنده که فکر نکنیم برای یه عده دانش آموزان خاص کنکوری اینجایی، برای یه عده دانش آموزان چی اینجایی. باور به این که همه دانش آموزان میتونن یاد بگیرن، این از اون ارزشهایی که توی کشور سنگاپور به معلمانشون میگن. نخست وزیر سنگاپور سال 1994 میگه که الان اول تیمزه ها، یعنی 20-30 سال پیش، میگه که مدرسه ما نباید کانون فقط تدریس باشه، مدرسه ما باید همش یادگیرنده باشه. یعنی خودت معلم، خودت مدیر، خودت هم باید روابط عمومی، گوش دادن، پرورش گوش دادن مدیر خیلی مهمه، پرورش گوش دادن معلم خیلی مهمه، پرورش تفکر نقاد خیلی مهمه. به نظر من قبل از اینکه بریم زیست و فیزیک و شیمی و ریاضی درس دادن و نمیدونم اینها رو به معلم بگیم چجوری درس بده، باید بریم بگیم مهارت‌های گوش دادن چیه، تفکر نقاد چیه، نقد کردن چیه.
باید بریم به معلم بگیم باور کن هر دانش آموزی برای خودش یک دانش آموزه و با یک شخصیت متفاوت هست. پس اینها جز ارزش هایی هستند که متمرکز بر دانش آموزن. یه ارزش هایی هستن متمرکز بر خودم هستن. من به عنوان معلم ما باید روی این کار بکنیم، هم خودمون به عنوان معلم، هم کسانی کار ترینینگ انجام میدن. ما باید استانداردهای سطح بالا، چیه این همه تقلیل گرایی؟ بچه‌ها همین که اینا بدونن برن تو امتحان قبول بشن. آخری میگم موفقیت برای هر کسی تعریف داره. بعضی موقع موفقیت میاره کف چپ، آقا تو دم بیاری دمت گرم، یه ده ناپلونی بزن تمام بشه. این موفقیت رو میاره کف، این یه نوع تقلیل گرایی آسیبه. ما باید همیشه کاری رو که داریم انجام میدیم چلنج باشه و بالا رونده. اون برحال سیبل آقای ویگوتسکی، منطقه آرامش و بیخیالی، منطقه وحشت و منطقه چلنج. ما نباید در مرحله آرامش و بیخیالی باشیم، نه در مرحله وحشت. باید در مرحله چلنج که یادگیری هست اونجا قرار بگیریم. نکته بعدی، من به عنوان معلم باید طبیعت جستجوگر داشته باشم. پایان این جلسه شروع این باشه که من هویت حرفه‌ای خودم رو باید چجوری توسعه بدم. میل به یادگیری، این جزء هویت‌های من معلمی هست. تلاش برای بهتر شدن، نه رقابت ها، نه شونه بزنی یکی بیفته من برم بالا. توسعه حرفه‌ای که به رقابت دامن بزنه نباشه بهتره. بعضی ما میگیم این جشنواره آسیبشون بیشتره ها. این تلاش برای بهتر شدن، عشق و علاقه، این هویت ما، اینا ارزش های ما. ارزش یک معلم عشق و علاقه است به کارش. پشتکاری، شکست نخوردن، اگر یه بار تیر به هدف نخورد ناامید نشدن، پشتکار داشتن، ریسک کردن و خطرپذیر بودن. من معلم باید ریسک کنم از این چیزی که هستم تو یه روش دیگه رو امتحان بکنم، یه دانش آموز دیگه رو بهش اجازه بدم، یه جوری دیگه شروع بکنم. بعضی مواقع ما 30 سال سابقه نداریم، بعد ما یه سال رو 29 سال دیگه تکرار کردیم شده 30 تا. اخلاق مدار بودن، این اخلاق با دانش آموز، با خودم، با دانش آموز، با کارکنان مدرسه، با والدین، اخلاق در گزارشدهی به والدین، اخلاق در مشاهده والدین در یادگیری، اخلاق، آقا اخلاق، همین که شما سنجش آغازین درست انجام بدید یعنی اخلاق حرفه‌ای. کسی که در کلاسش دانش آموز ببینید، دانش آموز محوری هم شده یه شعار، این هم چقدر دیگه شعار شده. دانش آموز محوری یعنی دانش آموز خودش بتونه معیارهای موفقیتش رو خودش تنظیم بکنه. که موفقیت یعنی چی؟ نه اینکه حالا بچه‌ها چهار تاشو بنویسین چهار تا کار گروهی بگیم آقا بیا بریم گروهی. بگه بعض موقع ما کنار هم هستیم ولی با هم نیستیم. آخه اینه که بچه ها رو چهار کار گروهی انجام بدیم بگیم کلاس فعال داریم، این میشه فعال. دانش آموز محوری از این که دانش آموز از همون دقیقه اول اهداف تنظیم بکنه، معیار موفقیتش رو بر اساس توانایش خودش بچینه، تا زمانی که حتی در نظام سنجشش که به عنوان یکی از عناصر بسیار مهم هست به عنوان قربانی نباشه، اگه به عنوان مشارکت کننده باشه، اونجا میشه یک وضعیتی که مثلا وجود داره برای اخلاق حرفه‌ای. اینه که فکر نکنیم بعضی از دانش آموزان یاد نمیگیرن و بعضی ها اصلا ارثی و پدری و خانوادگی باهوشن. اصلا گفتن این جمله سر کلاس، تا اینا برادرش هم دکتره، خالش هم اینجوریه، تو میدونی وقتی که اینو داری به این دانش آموز میگی و به اون دانش آموز نمیگی، همین میپکونه کل فرآیند یادگیری رو. ذهنیت رشد یا
یا ذهنیت ایستایی، چه برای حرفه‌ای خودم، توسعه یادگیری حرفه‌ای خودم. آقا من رفتم دکترا گرفتم دانشگاه دیگه تموم شد رفت دیگه، بابا ما هر روز باید یاد بگیریم. جواهی نامه شروع رانندگی است، مدرک فوق لیسانس دکترا تازه یعنی شروع یادگیری. یه مدرکی دادم به من، اتفاقا اونایی که تحصیلات دکترا دارن میدونن، حالا ببخشید من شاگرد شما خودمو میگم، میگن تازه فهمیدن چقدر نمیدونن، چقدر سوادشون تو خیلی حوزه‌ها کمه. وقتی گواهی نامه لیسانس میگیری یا گواهی نامه فوق لیسانس میگیری، یعنی گواهی نامه که تو میتونی شروع کنی تو این حوزه در این سطح یاد بگیری. پس اینم برای اخلاق مداری و حرفه‌ای بودن. بریم اجتماع، یادگیری مشارکتی، مربیگری و کوچینگ، مسئولیت اجتماعی که من در قبال جامعه هم دارم، فردی که دارم بهش تحویل میدم، چه توی فنی حرفه‌ای کار میکنم، چه دوره متوسطه نظری کار میکنم، فردی که دارم تحویل جامعه میدم. فردا اگر یادتونه قدیما هم کسی میرم یه جایی یه بچه خطا میکردن، سریع میگفتن حالا یا پدر مادر رو یا معلمشون، میگه تو پیش کی درس خوندی اینجوری هستی. واقعا اون جمله رو ساده نگیره، من باید حس کنم وقتی دانش آموزی رو تربیت میکنم میفرستم تو این جامعه، حالا چه برای دانشگاه بره چه برای شغل. ممکنه یه دانش آموزی پای دوازدهم دیگه نخواد بره دانشگاه و بره وارد شغل، وارد حرفه بشه، من باید اینجوری فکر کنم که کسی که وارد اجتماع داره میشه، اون جامعه جامعه منه، من دارم چی تربیت میکنم، چه مهارتی داره، مهارت برقراری ارتباط، مهارت گوش دادن، مهارت تصمیم گیری، مهارت حل مسئله، مهارت کار گروهی، مهارت شکست خوردن و بلند شدن، مهارت یادگیری از اشتباهات. ما این که توی کلاس ها به دانش آموزان یاد میدیم از اشتباهات یاد بگیر. وقتی خیلی شرکت های خود میگن که نظام آموزشی یک کمی تنبل تر از بقیه مثلا نهادهای دیگه هست، توی خصوصی های معروف و معتبر همشون یه قسمت دارن که میرن از یاد از اشتباهاتشون یاد میگیرن. بابا تو آموز پرورش کسی جرأت نمیکنه اشتباه بکنه، سری برو هیئت، برو بازرسی، برو حراست، برو نمیدونم کجا نمره خطا رفت، نمیدونم چی کلا بیچارهش میکنه دیگه، اصلا طرف دیگه جرأت نکنه یه بار یه کار انجام بده. اصلا کسی ریسک کرد اشتباه کرد دانش آموزو برداشت رفت تو آزمایشگاه بردش گردش نمیدونم بردی میدونم محیط های یادگیری بهش نشون بده که بیچارهش میکنه یه اتفاق برای دانش آموز افتاد، میگن آقا چی به تو گفت مثلا برو وارد مثلا این قضیه بشو. پس ببینید اینها هویت های من معلم و حرفه ای شدن من هست، اینها ارزش های یک معلمن، اینا تعریف شده، تعریف شده. تمرکز کردن رو به دانش آموز یاد بده، بهش به دانش آموز گوش بده نمیدونی که چیز گوش بده دیگه. تسلیم نشدن رو به دانش آموز یاد بده، یعنی چی؟ شکست خوردی تمرین کن ادامه بده، شکست خوردی تمرین کن ادامه بده، نگران نباش. اگر تمرین رو نتونستی انجام بدی، فوراً تمرین رو من فعالیتی برای طراحی کردم که به صورت پلکانی میتونی بیای بالا، نگران نباش، تمرین کن یاد بگیر برو جلو. تسلیم نشدن رو و اینکه به مغز خودت استراحت بده، جایی اگه نتونستی ایرادی نداره، به مغز خودت استراحت بده. اینا رو من باید باور داشته باشم دانش آموز حق داره اشتباه بکنه. تا من ببین هویت حرفه‌ای من یعنی همین، یعنی شروع کلاس، نوشتن طرح درس، طراحی یک آزمایش که ممکن است دانش آموز در آن اشتباه کند، ایرادی نداره. من باید بقبولنم به دانش آموزان این آداب و فرهنگ رو که کلاس من کلاسی است و محلی است برای اشتباه کردن، نگران نباشید. اصلا من کسی رو که پرسش داشته باشه بیشتر بهش نمره میدم تا کسی که پاسخ داشته باشه. اینا فرهنگ کلاس منه. بابا اینا باورهای معلمه. ارزش‌های یک معلم اینها. ارزش‌های معلم اینه که آیا دانش آموزانش بیشتر پاسخ میدن یا سوال میپرسن؟ سوالاتشون رو مطرح میکنن. دانش آموزان باید یاد بگیرن که کلاس شما کلاسی است که از پرسیدن کسی توش نباید به هراسه. برید به خودتون نمره بدید.
چقدر دانش آموزان شما میپرسن و یا دانش آموزان شما پاسخ بدن. تا دلت بخواد این کلیکرها اومدن راحت میتونی همونجور پاسخ بدید، با این موسا کلیک بکنی و ما هم تی کلیکر پاسخ ها رو پیدا بکنیم. پیدا کردن پاسخ ها در دنیای امروزی راحته، سوال کردن کار سختیه، مسئله شناسی کار سختیه. کلاس ما باید بشه یک محلی از این موارد. حالا بریم سراغ مهارت ها. مهارت ها اونایی نیستن که یه معلم فقط بلد باشه میکروسکوپ رو ببنده نمیدونم، اینا هم خوبن ها، اما بریم اونو تو حوزه دانش، حالا میریم اونجا جاشون، اینا برای تو توسعه حرفه‌ای یکم تقسیم بندی یادگیری هامون متفاوت میشه. مهارت تفکر، اصلا بعضی ها مدرسه تفکری، یعنی مدرسهشون رو مدرسه فکر مینامن. مهارت های آموزشی، هنر پرسشگری، هنر انگیزه بخشی، هنر کار تیمی ایجاد کردن، هنر سکوت. اصلا یه نکته بهتون بگم، سکوت ما باید یاد بگیریم. بعضی مواقع سکوت رو در کلاسمون حکم فرما بکنیم. شما یه سوالی میپرسید، سوال میپرسید، دانش آموزان رو بهشون یاد بدید ساکت باشن. چه عجله دارن همشون هی دست بلند میکنن؟ بابا تأمل، صبوری، سکوت. چقدر ما داریم به هر حال در روایاتمون، در به هر حال خیلی از مکاتب علمیمون که سکوت خودش یک نوع یادگیریه. مهارت مدیریت افراد، مهارت استفاده از فناوری، مهارت کارآفرینی، حتی تو علوم انسانی ما کارآفرینی داریم، مهارت هوش هیجانی و اجتماعی. بچه‌ها چقدر حالشون خوبه امروز، چقدر سرحالن توی کلاس ما. مهارت های هوش هیجانی، جرأت ورزی، هوش هیجانی. شروع کلاس شما فقط نباید با پرسیدن سوال درس قبل رو نمیدونم پیشی اینها باشه، حال بچه ها رو پرسیدن، اصلا اینا آمادن امروز، همه شون آمادن. اینا یه سری مهارتن، اینا رو باید در خودمون تقویت کنیم، بریم بخونیمشون، بعد با معلمان دیگه بشیم کنار هم دیگه. اینها میتونن کمک بکنن به فرایند حرفه‌ای‌گری بودن ما. هوش هیجانی ما باید هوش هیجانی ما تقویت بکنیم. البته که باید صدا و سیما و تلویزیون رو نمیدونم نهادهایی که میکروفون دارن، قدرت دارن، زور دارن، همه اینها مهارت های هوش هیجانی و اجتماعی ما را با هم کار کردن رو، تیمی کار کردن رو، همه اینها رو ما یاد بدن. چیزی که ما موزل ماست و چقدر من دارم تاکید میکنم کار تیمی. پس هوش هیجانی و مؤلفه های هوش هیجانی که گلمن چقدر روی اینها تاکید کرده و معرفی کرده بسیار مهمه. مهارت کار خلاقانه و کار نو. خلاقیت یعنی انعطاف داشتن، انعطاف داشتن و دانش، سواد محیط زیست، سواد برنامه درسی، سواد پالیسی های سطح بالا، سیاست های سطح بالا که دارن گرفته میشن، سواد محتوای موضوعی. اینی که شما یه آزمایشی رو بلد باشی محتوای موضوعی دیگه. سواد اینی که دانش آموزان چگونه یاد میگیرن، سواد خودتون رو بشناسی، چقدر خودت رو میشناسی به عنوان یک فرد و میتونی راجع به خودت، نقاط مثبتت، مثبت اندیشی. به نظر من توسعه شایستگی ها میتونه، ببینید این همه عوامل هست و ما میتونیم راجع به همه اینها کار کنیم. و توصیه من هم اینه که بیشتر از اینکه روی حوزه سواد موضوعی کتاب ها کار بکنیم که جا برای اینها زیاد هست، فیلم زیاد تولید شده اینها،
ببینید یک معلم عزت نفس خودش رو باید چگونه نگه داره، یک معلم باید چگونه دانش آموز خودش رو بشناسه، یک معلم چگونه هوش هیجانی خوبی داشته باشه، یک معلم چگونه باید مسئولیت اجتماعی خودش رو راجع به جامعه باید ایفا بکنه. من به عنوان یک فرد و یک شهروند مسئولیت پذیر اثر کار من چگونه بر رشد جامعه‌ای که دارم توی زندگی میکنم میتونه هویدا باشه، مشخص باشه. اینها ریمیجینگ پروفشنال دیولپمنت این اسکولز هست، یک بازنگری در توسعه یادگیری حرفه‌ای در مدرسه هست. معلم رو فقط نفرستیم دوره ضمن خدمتی که بره بگه روش تدریس عربی چیه، ریاضی چیه، روش تدریس چینی چیه. آقا خب اینا رو که معلم مسئولیت اجتماعیش رو باید بدونه، نقش خودش رو در جامعه باید بدونه. اینها هویت‌های معلم هست، ولیوها و ارزش‌های یک معلم اینها هست. چقدر باور داره دانش آموزان میتونن رشد کنن، چقدر باور داره دانش آموزان میتونن سواد فناورانه داشته باشن، چقدر باور داره دانش آموز خودش میتونه خودش یاد بگیره. توی دوران کرونا خودش مدیریت یادگیریش رو به عهده بگیره. و صحبت‌های پایانی من، نقشه راه برای توسعه و یادگیری حرفه‌ای شخصی سازی شده. یک کتابی داشتم می‌خوندم، Student Voice، صدای دانش آموز، صدای دانش آموز. بعد اونجا یک داستان بسیار جالبی رو مطرح کرده بود که راجع به شنیدن صدای دانش آموز، شاید حالا گفتنش اینجا هم خالی از لطف نباشه، اون داستان به هر حال یکی از موضوعات مهمی که روی این قضیه راجع بهش صحبت کرد اینه که صدای معلم هم باید شنیده بشه در توسعه حرفه‌ای. چرا و چگونه؟ Student Voice به نظر من شاید کتابی هم نوشته بشه، Teacher Voice، صدای معلم. یک داستانی رو به هر حال توی کتابی هست تحت عنوان این رو میدانم تو سال 2017 اوریلی نوشته. هر کسی هم یه علاقه کوچیکی به بازاریابی داشته باشه این کتاب رو میتونه بخونه. من این داستان رو توی یکی دو جلسه گفتم، اینجا هم دوست دارم بگمش. حتی اگر بازاریابی رو هم دوست ندارید میتونید این کتاب، البته ترجمه نشده، من ندیدم که ترجمه بشه، اگر کسی دوست داشته باشه میتونید این کتاب رو تهیه بکنه و واقعا هم کانتنتش رو که من دیدم و جای دیگه بهش رفرنس دادن دیدم چقدر خوبه. داستانه پشت صحنه تبلیغات و محصولاتی که وجود داره اونها رو میگه و میاد داستان. یکی از داستانهایی که اونجا من به نقلی در یک کتاب دیگه خونده بودم داستان استیو جابز هست، شرکت پپسی رو که به هر حال میشناسه. یک آدم مشهوری اونجا بوده به نام آقای جان اسکالی، اونجا به هر حال قول نوشابه های غیر الکلی رو، اول اسکالی راننده بوده، راننده کامیون بوده و توی شرکت پپسی کار میکرده، هر روز روش کرده، ایده داشته، کاراش هم مبتنی بر فناوری اصلا نبود اسکالی. ولی یک داستان جالبی داره تحت عنوان، حالا تو اون داستانی که مطرح میکنه میاد مطرح میکنه پپسی چالش، چالش پپسی. میاد توی چالش پپسی به داخل مراکز خریدی که تو اون کشور رفت آمد میکرده، حالا آمریکا، از مردم دعوت کرد تا یه تست چشایی با چشم بسته بین کوکاکولا و پپسی انجام بدن. نتایج میگه قابل توجه بود، مردم با اختلاف قابل توجهی پپسی رو به جای کوکاکولا انتخاب کردن. میگه این تستش درست کوکاکولا اون موقع معروف بود
اما اسکالید با این تستی که انجام داد به مردم فهموند شما اسمها را انتخاب نکنید. ببینید کیفیت جنس چجوریه. آزمایشی که طراحی کرد آزمایش قشنگی بود. و اون میشه که شرکت پپسی میاد و نامزد اول مدیر عاملی برند پپسی میشه. استیو جابز تو حوزه فناوری کار میکرد دیگه. میاد میگه که این کار زیبای اسکالی و اثر بخش بودنش رو من میتونم از این استفاده بکنم بیارم در اپل و اپل رو در مقابل مایکروسافت وجهه بهتری بهش بدم، همون جوری که اسکالی تونست پپسی رو وجهه بهتری بهش بده مثل کوکاکولا. او به دنبال این بود که به هر حال میدونی که اونا اخلاق هم رعایت میکنن دیگه، خیلی جا مثلا بازیکنان میخوان از یه تیم به تیم دیگه ببرن، به دنبال این بود که به صورت غیر مجاز اسکالی رو بیاره توی به هر حال اپل. اما اسکالی علاقه ای به حضور در اپل نداشت. حتی جابز هم بهش میگه که دستمزد هنگفت بهت میدن، حتی سود سهام بهت میدن، فایده نداشت. ولی آخرش خانش میکنه استیو جابز که اسکالی رو یه قرار ملاقاتی باهاش بذاره که باهاش صحبت بکنه و اونجا بهش بگه. اونجا اسکالی به جابز میگه که من خیلی به این فکر کردم، سهم به میدی فناورانه هست، اما من به اپل نمیام، من میخوام در اینجا در همین ساحل شرقی بمونم و کاری رو که به اون مشغول هستم اصلا دوستش دارم، ولی میام یه مشاوره رایگان هم خواستی بهت میدم. به جابز میگه، میگه که بیا فقط با هم دوست باشیم، اما من به اپل نمیام. خب وقتی که اسکالی این رو به جابز میگه، من بودم میگم آقا این همه سهم بهش دادم، این همه بهش گفتم بیا و نیمد، الان اینکه تو صحبت من تو روم وایستاد اینجوری بهم کن، یه کلن راه میکردم میرفتم. اما استیو جابز ناامید نشد، میره کنار اسکالی، دقیقا میگه 20 اینچی نزدیک اسکالی، جمله معروف خودش رو میگه، میگه که آیا میخوای تا آخر عمرت آب شکر بفروشی یا میخوای با من بیای دنیا رو با هم دیگه تغییر بدیم. یه هفته بعدش اسکالی خودش میاد وارد شرکت اپل میشه و اپل هم میشه یکی از سرمایه‌دارترین شرکت‌های به هر حال تو حوزه فناوری دنیا. ببین چند تا درس ما میتونیم از این یاد بگیریم. شکست ناپذیری، ناامید نشدن. اما یک جمله بسیار جالب و برداشت جالبی که میشه از این کرد اینی که چجوری استیو جابز دست گذاشت رگ خواب اسکالی رو پیدا کرد و اون جمله رو بهش میگه. همکاران محترم، بسیاری از دانش آموزان من و دانش آموزان شما، هر کجایی دارید تدریس میکنید، آموزش میدید، دانشگاه هستید، باید رگ خوابشون رو پیدا کرد، باید راه توسعه آنها رو پیدا کرد. اونها این مهارت به تنهایی و در کنج خونه و داشتن کتاب خونه و خوندن ده‌ها کتاب به دست نمیاد. من خیلی از مواقع بحثی که میخوام مطرح بکنم با همه که میرم مثلا 10 تا تکس میبینم، کتاب میبینم، مقاله میبینم، اما که باید 2-3 نفر که میدونم تو این حوزه سر رشته دارن پارتنر فکری نداشته باشم، باهاشون گفتگو نکنم، اصلا یاد نمیگیرم، نمیتونم. شما میدونید من برای این ارائه بسیار مهمی که خدمت شما باید درس آموزی میکردم، یاد میگرفتم، کلا من 6 تا اسلاید تونستم آماده بکنم، در صورتی که کتابی رو که ترجمه کرده بودم تو همین حوزه با یکی از همکاران 700 صفحه داشت. یعنی میخوام بگم که ما باید بدونیم چی رو میخوایم بگیم و کجا باید بگیم. البته من نمیگم که الان آدم موفقی بودم تو این جلسه، نمیدونم، اون شما باید بگید که چقدر تونستم یه قدم حتی
اگه به عقب نبرده باشم حداقل نگه داشته باشم. صدای معلم باید شنیده بشه. چه، چرا و چگونه. چیا میخوام آموزش ببینم؟ چرا؟ واقعا این سوال وای باید اول هر کاری قرار بگیره. چرا من دارم این کار انجام میدم؟ چه سودی برای خودم داره؟ برای دانش آموزم داره؟ برای جامعه ام داره؟ اگر بپذیریم که بال زدن پروانه‌ای در چین طوفانی در کاترینا خواهد داشت با این همه فاصله، پس بپذیریم هر حرکت جمله‌ای که ما داریم توی کلاسمون به صورت حرفه‌ای انجام میدیم اون اثرش بر اجتماع ما و زندگی حرفه‌ای ما اتفاق خواهد افتاد. بیایید همانند استیو جابز حرکت‌های بالا رونده، افعال بالا رونده، فعالیت‌های بالا رونده، بینش‌های بالا رونده رو از خودمون شروع بکنیم. ناامید نشیم و با جرأت بسیار و با اعتماد به نفس و عزت نفس همچنان برای ایران آباد بکوشیم و تلاش کنیم. بسیار خوشحال شدم از اینکه این وقتتون رو به من دادید. خیلی سپاسگزارم. عذرخواهی می‌کنم اگر وقتتون رو گرفتم، اگر زیاده گویی کردم، جمله‌ای رو گفتم، پیشنهادی دادم که مطابق با میل شما نبود. امیدوارم که برای من ببخشید. اگر سوالی باشه و دوستانی که مدیریت جلسه، من بازم مجددا تشکر میکنم از همه شما، همه سرگروه توسعه شایستگی کشور، 32 استان کشور که حضور داشتن، مجددا سرکار خانم سادات بزرگوار، خانم حاج کریمی، سرکار خانم مهندس پورحجتی و همه دوستانی که پشتیبانی کردن این جلسه را، اطلاع رسانی کردن. به هر حال وقت 500 نفر از عزیزان و معلمان زبده این کشور رو در این وقت اوقات خوش نگرفتی مثلا مستقید. اگر سوالی باشه که من همینجا برای خدمت شما خواهم بود و چترم باز کردم، اگر سوالی باشه که پاسخگوی شما باشم. من دیگه عرضی ندارم، منتظرم که ببینم خانم استاد سادات ادامه برنامهشون چی خواهد بود و من هم استفاده خواهم کرد از این که با ما بودید تا با همین که لینک هم قرار دادن اما همچنان در جلسه ما بودید ازتون سپاسگزارم. خانم سادات ما خدمت شما. متونم. خیلی متشکرم استاد، بسیار بسیار عالی. من که واقعا خودم خیلی لذت بردم، نباید اینو بگم، من که شاگرد شما همیشه بوده و خواهم بود. آی دکتر، من معمولا در پایان سخن اینها و جلسات که حالا دوست داشتم اینجا مگه اجازه بدید اینو لطفاً بحث میشه میشه یه جا به جایی البته ممنون میشم. الان چطوره آقای دکتر؟ بهتر شد. عالی. متشکرم. عرض کردم که معمولا در پایان جلسات و وبینارها و سخنرانی ها من خودم آنچه که یاد گرفتم رو تیتروار مطرح میکنم. بر اساس این موضوع مطالعه ما طرح کردیم که هم کارهای شما شرکت میکنم. من چند تا آنچه که یاد گرفتم و خلاصه میگم. گاهی هم نیمه کار مطرح میکنم که اون فرصت رو از دیگران نگیرم. آقای دکتر، من از خانم سید میر عزیز یاد گرفتم که باید از خودم شروع کنم. حتی در حال چای نوشیدنم میتونم کنار همکارام یاد بگیرم و به بیان شما دفتر مدرسه رو میشه به اتاق گفتگو تبدیل کرد. از آقای استاد اورک از ایزه یاد گرفتم و فهمیدم چقدر هنوز معلمان طبعه آموزش رو دارن و به خودم میبالم از حضور چنین معلمان. از سرکار خانم برمکی، ای جون خانم برمکی، که از اعماق وجودتون دلتون برای بچه های این مملکت سوخت. اینکه چقدر هنوز عرق معلمی و اون رول مدل بودن معلمی و نقش معلمی خدا را شکر به قوت خودش باقی. اما از بیانات شما خیلی یه چیزی که خیلی بهم کمک کرد و فکر میکنم باید حتما بهش بپردازم این که باورهام بازبینی کنم استاد، هویت حرفه خودم رو بشناسم. یاد گرفتم که هر دانش آموزی برای خودش تعریفی دارد. از کلاسم رو به کلاسی تبدیل کنم که به جای دانش ریاضی
به مهارت های دیگری هم بپردازه. مسئولیت اجتماعی چقدر سنگینه. الان خوبه آقای دکتر؟ الان خوب شد. کلن قد شد دیگه. دارید؟ صدا ما دارید آقای دکتر؟ الان خوب شد. کلا من میگم خوب شد، متاسفم من نگم. شنوین صدای من؟ آره بهتر شد. خواهش میکنم. حالا خداش. اینکه با تعریف چندگانه سواد آشنا شدم، فهمیدم که توسعه حرفه معلمان باید در 3 ساعت اونم TH صورت بگیره و بهتر از همه که یاد گرفتم باید کتاب صدای دانش آموز رو بخونم. بازم متشکرم از حضورتون در خدمت هستیم. اگر سوالی از جناب دکتر هست بپرسید، وگرنه ما از حضور همه عزیزان مرخص خواهیم شد. این مسابقه را میشه یه توضیح بدید، مسابقه چجوری باید بفرستن تا کی اینا؟ البته گفتی توی اون، اگر بازم یه توضیح بدید ممنون میشم، چون گفته بودن که سوالتون رو یه بار دیگه تکرار بکنید. البته اینجا که هست دیگه، خیلی خوبم اشاره شد. بله، سوال این بود آقای دکتر که آنچه که از این وبینار به یادگار خواهم داشت، تا ساعت 23 امشب فرصت دارن که جواباش رو بفرستن. بابا امشب که شب میلاد هست، نمیشه تمدیدش بکنید تا فردا شب. بله تا فردا برای روز پیر دست شما در نکنه. خانم آقای محترم مجدد تمدید کردن خانم سادات که تا فردا شب هم ارسال بکنید ایرادی نداره. سپاسگزارم. متشکرم. ممنون از حضور شما. خوشحال شدم از خانم آشکاری هم تشکر بکنی، خوشبینی کردن خانم رجعتی، همه دوستانی که بودن، دوستان توی چت لطف دارن، جوابا رو گفتن به همون لینک بفرستید دیگه. خیلی کار قشنگشون همین بود دیگه، جوابا رو همونجا بفرستید. خیلی خوشحال شدیم. ولی نمی‌دونیم دل نمی‌تونیم بکنیم ازتون، ولی دیگه شب عید هست، 350 نفر همچنان با ما همراه بودن. خیلی سپاسگزاریم ازتون. ان شاء الله که متشکرم. مرسی باز هم از حضورتون. خداحافظتون. سلام علیکم. برسونید روزشون مبارک ان شاء الله. مراقب خودتون. خانم پورحجتی هم می‌خواستم تشکر کنم، ما رو پشتیبانی کردن جناب آقای قادری، سرکار خانم هاشکریمی که مثل همیشه پابرجا، سرکار خانم دوچه و سایر عزیزان. باز هم متشکرم. دست همه عزیزان رو می‌بوسم و به امید خدا. ممنونم از همه خوبی هاتون و خوب بودنتون. موفق باشید. یا علی، همه همکاران خوبم در هم در محیط اسکای روم و هم در محیط اینستاگرام. خداحافظتون. موفق باشید.